به زور تونستم رازیش کنم قصدشو کامل بخوره و وقتی 2 هم سلولیای دیگمون نهارشون تموم شد و واسه شستن ظرفاشون رفتن، سرمو نزدیک گوشش کردم و آروم گفتم: منیشه، اگه بدونی این وکیل جدیده چقدر کار بلده، امروز کاری کرد کارستون. اگه همه چی خوب پیش بره 2 ماه دیگه خلاصم. داشت ته بشقابشون نون میکشید، ولی همین که حرفم تموم شد با چشمای برق افتاده نگام کرد. بگو جون منیشه. جون تو راست میگم. فقط گفت نذارم کسی بفهمه. میترسه چوب لای چرخمون بذارن. وای منیشه، باورت میشه؟ داره ثابت میکنه من بیگناهم. خدا خیرش بده. خیلی آقاست. اگه نیومده بود معلوم نبود چی به سرم میومد. یهو جوری نگام کرد که حس کردم داره درد دلم رو از تو چشمام میخونه. واسه همین ترسیده سر به زیر انداختم و زبون به دهن گرفتم. ولی منیشه دیگه بعد از 2 سال هم سلولی بودن. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. خوب منو اسبر شده بود. 2 سال تمام شب و روز کنارم بود و شده بود تنها مونس و همدمم. مگه میشد درد دلم رو ازش قایم کنم؟ چونم رو بین 2 انگشتش گرفت و سرمو بلند کرد. ببینم چشمای دخترم. شربت، کی گردن این دختر سرتق منو خم کرده؟ دخترش بودم. من از زنم دور مونده بودم و اون از دختراش. چرا وسط این همه رول بازی کردن رول دختر محبوب منیشه رو بازی نکنم؟ خجالت زده خندیدم و همون لحظه چشمم از هجوم اشک سوخت. آخ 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 آخ. شربت، اینجور که تو چشتر میکنی یعنی دل سر خورده رفته پی کارش. هر زده پریدم وسط حرفش. نه، ولی اونقدر آدم حسابی تو زندگیم نبوده که وقتی یکی این اون به هم محبت میکنه دست و دلم میلرزه. میدونی چیه منیژه؟ زیادی آدم حسابیه. نمیدونم، شایدم چون شده ناجی زندگیم حسم بهش این ریختی شده. منیژه گفت زمان همه چیزو درست میکنه و من باید فقط صبر کنم و منم فقط صبر کردم. اما هر روزی که تو اون 4 دیواری میگذشت دل من تنگتر از روز قبل میشد و حسم قوی‌تر. اون 2 ماه قد 2 تای اون 2 سال کش اومد. تو اون مدت وکیل دوباری اومد دیدنم و من هر بار سعی کردم بهتر از بار قبل رول بیخیالی بازی کنم و نذارم بفهمه دلم رو پاک باختم بهش. آخه مسخره بود یکی تو شکل شمایل من خاطرخواه یکی این اون بشه. دنیا فاصله بود بین من و اون. و حتی اینو از لابلای حرفای منیشه هم میشد خوند و فهمید که نمیخواد رو پوست کنده برون بیاره و تنها امید زندگی ما ازم بگیره. اواخر پاییز بود که آخرین دادگاه هم تشکیل شد. قاضی آقامو کبرا رو هم واسه جلسه دادگاه خونده بود. ولی هیچ کدوم نیومدن. و من بعد از زبون وکیل شنیدم از ترس حکمی که قرار بوده واسه عدم همکاری با روند پرونده براشون ببره تو دادگاه حاضر نشدن. وقتی قاضی اعلام کرد با رأی کل اعضای شورا برچسب قاتل بودن از روی پیشونی من برداشته شده، قیافه برادر نورالدین دیدنی بود. جوری از حرص سرخ شده بود که اگه از ترس مامورای شهربانی و قاضی نبود همونجا حمله میکرد بهم و دخلمو میآورد. اون روز زن نورالدینم توی دادگاه بود، ولی قیافه‌اش هیچ دخلی به زنی که 2 سال پیش دیده بودم نداشت. دیگه نه چارقد سیاه سرش کرده بود، نه روی صورتش جای خراش پنجه‌هاش بود و نه ردی از گریه و عزا تو چشماش. فقط جوری نگام میکرد که انگار من هووش بودم. ولی خب از حق نگذریم، حقم داشت که اینجوری نگام کنه. و اگه همه چی خوب پیش رفته بود شاید الان من زن دوم نورالدین بودم. ای خدا، حتی از تصورشم شندشم میشد و گاهی خدا رو شکر میکردم که یه ریگی به کفشش بود و نتونست عمرش به این دنیا باشه تا عقدم کنه. نمیدونم، شایدم اصلا قصد نداشت هیچ وقت منو عقد کنه. 7 دی ماه سال 51 بود که قاضی حکم آزادیمو امضا زد و داد دست وکیل. پرونده قتل نورالدین هنوز باز بود و خانواده‌اش در تلاش بودن تا قاتل اصلی رو پیدا کنه. وکیل میگفت میتونم واسه این 2 سال حبسی که کشیدم ادعای حیثیت کنم. ولی من از همه چیز گذشتم و ترجیح دادم اون 2 سال از عمرم رو به باد فراموشی بسپارم. ولی دریغا که یه تیکه از قلبم برای همیشه کنج اون زندون و اون سلول تاریک باقی موند. منیژه، عزیزترین آدم زندگیم بعد از ننه گلاب. آخ از اون روزی که بخشه لباسامو جمع کرد و با چشم تراحیم کرد. جدایی ازش از اون چیزی که فکر می‌کردم سخت‌تر بود. جوری که طعم خوش آزادی رو به کامم تلخ کرده بود و حاضر بودم واسه همیشه کنارش بمونم. دیگه مهم نبود کوکب زیگیل داره 4 چشمی منو میپاد و بقیه دارن با حسرت و حرص نگام میکنن. جوری تو بغلش سار میزدم
که انگار یه بار دیگه مادرم رو از دست داده بودم. مقصودی بازومو گرفت و از تو بغلش کشون بیرون. بس دیگه. اگه زیادی لفتش بدی حکم میکنم همینجا بمونی تا آخر عمرت. داشت حرف مفت میزد. آخه یه مأمور دولت پیزوری مگه میتونست بالای حکم قاضی حکم کنه؟ منیژه با دستای سردش صورتمو قاب کرد و نوک دماغمو بوسید. دختر دماغ چکمه‌ای من، برو که دیگه نمیخوام ببینمت. دعا کرده بود به حالم ولی دلم گرفت. چجوری میتونستم دیگه نبینمش؟ با تموم ساده دلی و حس بچگونم دستشو بوسیدم و میونه حقیق گریه هم لب زدم. از وکیل کمک میگیرم غلامو پیدا کنیم. اون اگه پیدا بشه جرم تو گردن بگیره تو خلاص میشی. من که میدونم تو گناهی نداشتی. به سادگیم خندید و من خیال کردم از ذوق حرفم لباش کش اومده. هنوز دستم تو دستش بود که مقصودی کشوندم سمت در خروجی و من نمیدونستم اون آخرین دیدار من و منیژه است. گاهی که تو زندان امید جمع میشد ته دلم و میتونستم دل خوش کنم با آزاد شدن، روز آزادیمو که تصور میکردم میشدم خوشحالترین آدم روی زمین. خیال میکردم آقام آدم میشه و رخت نو تنش میکنه و کبراماتی که سرخ روی لب و گونه هاش میزنه و افسر علنگوی طلای یادگار مادرش رو میندازه. برادرم هم با زن و بچه هاشون میان استقبالم. بچه بودم. چه میدونستم همون قطعی گرفتار شدنم هیچ اهمیتی واسه این جماعت نداره. آزاد شدن و اثبات بیگناهی من براشون بی اهمیته. اونقدر بی اهمیت که حتی آقام واسه بردنم هم نیومد. چه برسه به کبرا و افسر و بقیه. درد جدایی از منیژه یه طرف، درد بی کسی یه طرف دیگه. جوری بغض کرده بودم که وقتی رسیدم ته راهرو و روبروی وکیل وایسادم نتونستم بهش سلام کنم. انگار فهمید دردم چیه که یه لبخند خجل زد و بخشه لباسامو ازم گرفت. آقات منو اجیر کرده بیام دنبالت. زار میزد داره دروغ میگه. ولی چاره جز باور کردنش نداشتم. واسه همینم زورکی لبخندی زدم. شرمنده. مزاحم شما هم شدیم. از زندان که زدیم بیرون یه نفس عمیق کشیدم تا بغضمو قورت بدم و وکیل خیال کرد دارم از هوای پاک و آزاد لذت میبرم که سرش رو با آسمون گرفت و عمیق بو کشید. سرمای زمستون خیلی دلچسبه. بو بکش ببین بوی برف میاد. بو کشیدم. راست میگفت. بوی برف تو هوا پیچیده بود. ولی به جای لذت بردن بیشتر احساس تنهایی کردم. وقتی دید چیزی نمیگم زیر چشمی نگام کرد. سردته؟ سر تکون دادم. سردم بود. یه لابلوز نازک تنم بود و یه ژاکت بافت بدقواره گشاد انداخته بودم رو شونه هام. بیا بریم سوار ماشین بشیم. بدو بیا. چرا اینقدر میلرزی؟ بی حرفا تون کردم سمت بنز کرم رنگی که اون سر خیابون پارک شده بود و با نگاه بهش اشاره میکرد. در جلوی ماشینشو باز کرد و کمک کرد سوار بشم و خودشم هلهلکی نشست پشت فرمون. تا حالا سوار همچین ماشینی نشده بودم. چرم صندلیاش اونقدر نو و براق بود که وقتی میشستی روش قرش قرش صدا میکرد و بوی گرم عطر تلخی که تو فضای ماشین پیچیده بود دلها رو و استراب رو از دل آدم دور میکرد. بذار واسط بخاری روشن کنم تا گرم بشی شربت خانم. اینو گفت و یهو باد گرم و دلنشینی تو فضا پخش شد و من حس کردم تک تک استخونام دارن قلنج میشکنن. نگاهم به شیشه جلوی ماشین بود و دونه‌های برف ریز و تک و توکی که میشست روی شیشه که صدای ترانه‌ای فضا رو دلنشین‌تر کرد. شاید اگر اون روز حالم اونقدر غریب و خودم اونقدر بی‌کس نبودم خیلی خوب میتونستم با اون فضای دلنشین و به نظر من عاشقانه ارتباط برقرار کنم و کیف کنم از کنار اون نشستن و گوش دادن به صدای خواننده‌ای که انگار درست واسه همون روز و همون حال من خونده بود. ولی من اونقدر نگران راهی بودم که وکیل پیش گرفته بود که خیلی از جملات شعرشو نمیفهمیدم و حتی گاهی به سرم میزد که دست برم سمت نوار کاست و درش بیارم و پرتش کنم وسط خیابون. ولی فقط زل زده بودم به راه پیش روم و تو خودم مچاله شده بودم و به این فکر میکردم که چرا وکیل یادش نیست آقام خونه رو فروخته. مطمئن بودم به محض اینکه برسیم به اون خونه و اون محله کوفتی یادش میاد که قبادگدا خونه رو فروخته تا بتونه مزد وکالت اونو بده و اون وقت من عین خر گیر میکردم تو گل که چرا نشونی خونه جدید آقامو ندارم. از خم کوچه قدیمی که پیچیدیم نتونستم صدای خواننده رو تحمل کنم و درست همون جایی که از زمستون عاشقی گل و گلدون میخوند با حرص دست بردم سمت نوار و چند تا از دکمه‌هاشو با هم فشار دادم تا بالاخره صداش قطع شد. حرکتم اونقدر با حرص و یهویی بود که وکیل مات و مبهوت نگام کرد و من خجالت زده لب به دندون گرفتم. ببخشید. آخه سرم درد میکنه.
ببخشید، نمیدونستم. میخواستم جو سنگین بینمون یکم آروم شه. حالا دیگه ماشین درست جلوی در خونه قدیمی آقام وایساده بود و من حس میکردم سرم داره از فشار درد و نگرانی میترکه. وقتی وکیل از ماشین پیاده شد تا زنگ در خونه رو بزنه، من هنوز به صندلی ماشین چسبیده بودم و حس میکردم بغض توی گلوم اونقدر متورم شده که داره میترکه. 1 بار، 2 بار، 3 بار زنگ در رو زد و من هر بار از ته دلم از خدا خواستم یه جوری یه کاری بکنه برام تا ته مونده ی آبروم پیشش حفظ بشه. ولی انگار خدا هم با تمام بزرگیش واسه زمین زدنم کمر همت بسته بود که همون لحظه رضا شیلنگ از پس دیوار گردن کشید تا ببینه کیه که حاضر نیست انگشت از روی زنگ خونه قبادگدا برداره. هی داشم، چه خبر کل محله رو گذاشتی رو سرت؟ با کی کار داری کله سحر؟ ساعت 11 ظهر بود و اون آسمون جل میگفت کله سحر. وکیل کمی از برخورد تند و بیادبانی رضا شیلنگ جا خورد و یقه پیراهنش رو صاف کرد. خبر دارین قبادخان کجاست؟ شنیدن لفظ قبادخان از دهن وکیل اونقدری مسخره و خنده‌دار بود که حتی خود منم تو اون حال خراب پوزخند زدم. چه برسه به رضا شیلنگ که قاه قاه خندید. ما قبادخان نداریم تو این محل. یه قبادگدا داشتیم که تا 2 هفته پیش اینجا زندگی میکرد. ولی خب دیگه نیست. 2 هفته؟ بیشتر از 2 ماه میشد که کبرا بهم خبر رسونده بود آقام خونه رو فروخته. یعنی چی آخه؟ چی داشت میگفت این مردک لنگ دراز؟ با حرص از ماشین پیاده شدم و رضا شیلنگ تا چشمش بهم افتاد چشمای درشت ورقلومیده‌اش گرتر شد. دارم درست میبینم؟ تو آزاد شدی؟ ایول بابا، دست مریزاد به قبادگدا. من هی به ننم میگفتم قباد خونش رو فروخته تا تو رو نجات بده ها. هی اون میگه نه. همه میگن قبادگدا جون به اسرائیل نمیده. الانم میگم با پولی که اون یارو پول داره بهش داده رفته بالا شهر خونه گرفته. سعی کردم حرسی که بند وجودم رو احاطه کرده بود کنترل کنم و با آرامش از زیر زبونش حرف بکشم. نشونی خونه جدیدش رو نداری؟ با یه حالت چاپلوسی خندید و دست و موهای فرو مژدرش کشید. نه والا، آقاتون وقت که تو این محله بود ما رو آدم حساب نمی‌کرد. دیگه اگه رفته باشه بالا شهر عمرن منو لایق غلامی خودش بدونه. رضا شیلنگ یکی از 2 تا خواستگاری بود که من تو کل عمرم داشتم و آقام از طمع پول ردش کرده بود. بشین شربت، بشین تو ماشین یه کاریش میکنی. ممنون آقا. هنوز نگاه کنجکاو و کمی غیرت زده رضا شیلنگ بهم بود که دوباره سوار ماشین وکیل شدم و بغض کرده زور زدم بهش. مگه نمیدونستی آقام خونه رو فروخته؟ گیج و هول نگام کرد. نه، از کجا بدونم؟ مگه تو میدونستی؟ سوال دومشو نشیده گرفتم و یه تای ابرومو دادم بالا. پس خیال میکنی آقام از کجا اون همه پول آورده مزد تو رو داده؟ به وضوح حس کردم دست باچه شد و دست و پاشو گم کرد و چند لحظه طول کشید تا بتونه از زیر نگاه دقیق و شکاک من در بره و یه جواب درست درمون پیدا کنه و بهم بده. خب میدونستم، ولی یادم رفته بود. اونقدر این مدت مشغله داشتم که اینا توش گمه. اینو گفت و بی معطلی ماشینشو روشن کرد. میبرمت خونه خودم تا وقتی که بتونی آقاتو پیدا کنی. این حرفش اونقدری برام سنگین و گرون بود که اخمامو درهم کردم و با یه اعتماد به نفسی که نمیدونم از کدوم گوری پیدا شده بود غاریدم ببرم خونه آبجین. قد 2 شب موندن که براش ارزش دارم. چپ چپ نگام کرد و من نشونی خونه کبرا رو دادم. ولی غافل از این که کبرا هم تخم و ترکه همون قبادگدا بود و معلوم نبود چه ریگی به کفششون بود که نه کبرا و نه افسر و نه حتی منوچهر و اصغر هیچ کدوم اون روز تو خونه نبودن. و من هر بار با یه امید واهی نشونی خونه یکی رو بعد از اون یکی به وکیل میدادم و تو دلم به خدا التماس میکردم که بیشتر از این رو سیاه هم نکنه. 2 ساعتی از ظهر گذشته بود که خسته و گرسنه جلوی خونه اصغر وایساده بودیم و بوق کرده زور زده بودم به در بسته خونه. نکنه بلای سر آقام اومده که اینا هیچ کدوم خونه نیستن. با اینکه میدونستم تنها رولی که نمیتونم خوب بازی کنم رول دخترای دلسوز و دلنگران پدر بودنه، ولی به هر دری میزدم تا وکیل نفهمه چه حالی داره. ممکنه، ولی نمیشه تا شب همینجوری حیرون و سرگردون بمونی تا شاید یکیشون پیداش بشه. بیا بریم خونه من. قول میدم تو اولین فرصت دستتو بذارم تو دست آقات. تو ذهنم دنبال یه آشنایی به درد بخور گشتم تا بتونم بهش پناه ببرم، ولی طریق از یه نفر. کل خانواده مادریم شمال زندگی میکردن و رابطه خوبی با هیچ کدوم از اعضای خانواده پدریم نداشتیم.
که اونم از لطف اخلاق گند آقام بود. ناچارن تن دادم به خواسته وکیل و سعی کردم اون حس سرخوردگی و بیکسی توی وجودم رو نادیده بگیرم. همون جور که حدس می‌زدم خونش توی یکی از خیابونای بالا شهر تهران بود. از اون محله‌های آروم و بی سر و صدایی که آدم با خودش خیال می‌کنه هیچ بچه‌ای تو این خونه‌ها زندگی نمی‌کنه. جلو در یه خونه بزرگ وایساد و من با دهن باز زل زدم به در آهنی بزرگی که روبروم بود و چند لحظه بعد با تک‌بوق ظریف ماشینش در و پاشنه چرخید و باز شد. حالا جلو روم یه باغ بزرگ بود که پاییز تا جایی که میتونست لختش کرده بود. شربت خانم، 3 گرمه‌هاتو وا کن. ایشالا این چند ساعتی که اینجا تو کلبه درویشی مایی بهت بد نمیگذره. به اون کاخ روبرو میگفت کلبه درویشی. کم احساس سرخوردگی داشتم که با دیدن اون خونه و سر و وضع داغون خودم داغون‌تر شدم. به ناچار پشتبندش از ماشین پیاده شدم و راه افتادم سمت ساختمون. نصرت جان، دست درد نکنه. بگو زهرا خانم ناهارو آماده کنه. همون جور که داشت پله‌های ایوونو بالا میرفت، این حرفو به مرد جوونی که در حیاطو برامون باز کرده بود زد. بیا بالا شربت، غریبی نکن. تنها نیستیم که. خانومم تو اتاقشه. به خیال خودش اینو گفت تا دل منو آروم و خیالمو تخت کنه. ولی خبر نداشت چه آتیشی به جونم انداخت. یه آن احساس کردم قلبم از تو سینه کنده شد و افتاد کف ایوون. وقتش نبود که در کنار غرورم قلبم بشکنه. ولی شکست و من با گوشای خودم صدای شکستنش رو شنیدم. اونم درست وقتی که وکیل در چوبی تراش خورده خونه رو باز کرد و با صدای بلند و رسا خانومش رو صدا زد. پریچهر جان، عزیزم، بیداری؟ مهمون آوردم برات. بیا ببین کی اینجاست. با وجود حال زاری که اون لحظه داشتم، تمام وجودم چش شده بود واسه دیدن زنی که وکیل اونجوری با شوق صداش میزد. طول کشید تا پریچهر بیاد. یا شایدم اون انتظار از چشم من زیاد طولانی و تلخ و کشدار بود. عین مترسک وسط سالن وایساده بودم تا خانم بیاد و چشمم به جمالش روشن بشه. اونقدری حالم خراب بود که دیگه زرق و برق هیچ کدوم از وسایل توی خونه به چشمم نمی اومد. بیا بشین شربت جان. حتما خانومم خوابه. آخه عادت داره هر روز بعد از نهارش یه چرت کوتاه بزنه. بیا. نمیخواد کفشتو در بیاری. بیا اینجا. روی مبل 2 نفره‌ای وسط سالن نشسته بود و به بغل دستش اشاره میکرد که کنارش بشینم. دلم میخواست بهش حمله کنم و خیرش رو بچسبم و تو صورتش داد بزنم و بگم تو اگه زن داشتی بیجا کردی اومدی سر وقت منی که تو کنج تنهایی خودم با زندگی نکبتبارم خو گرفته بودم. این تو بودی که اومدی و به این زندگی امیدوارم کردی. ولی اون قسمت معقول و همیشه حق به جانب ذهنم نذاش قدم از قدم بردارم و داد زد که عقلت کجا رفته بچه؟ اون وکیلته. پول گرفته کارش رو انجام بده. تو ساده‌ای و خیال خام داری که زود دل بستی بهش. با صدای تق تق پاشنه‌های کفش زنی درست از پشت سرم دست از کلنجا رفتم با خودم برداشتم و برگشتم سمت صدا. دروغ چرا؟ از اون لحظه‌ای که فهمیدم وکیل زن داره و اونجوری با ذوق صداش میکرد دلم میخواست خانومش یه زن زشت و بدقواره بد ترکیب باشه که لااقل من جلوش کمتر احساس حقارت کنم. ولی مگه چند بار دنیا بر وفق مراد من گشته بود که حالا دومین بارش باشه. با نفسی حبس شده زور زدم به زنی که انگار همون لحظه از زیر دست مشرطه‌گر بلند شده بود و صورتش با بازیگرایی که عکسشون رو می‌زدن به در و دیوار شهر مو نمی‌زد. زیبا بود. اونقدر زیبا که حتی من هم با تمام نفرت بیدلیلی که ازش داشتم توان چشم گرفتن ازش رو نداشتم. قد بلند و ظریف. اونقدر ظریف که انگار زیر غلطک له شده بود. چشمای خماره کشیده که موجه‌های بلند سیاهش روی رنگ میشی روشنش سایه انداخته بود. یه پیرهن ساتن ساده پوشیده بود که فقط یه وجب از ساق پای باریک خوش‌تراشش رو نشون میداد و موهای رنگ شده و مرتبش منو یاد موهای کثیف و گره خورده که خودم انداخت. ای کاش به حرف منیشه گوش داده بودم و واسه بار آخرم که شده بود از اون حموم کوفتی استفاده کرده بودم. دوباره که صدای تق تق کفشاش بلند شد چشم از صورتش گرفتم و زور زدم به قدمای کشیده و محکمش. یه جفت دمپایی کرم رنگ پاش بود که حتی از کفشی که کبرا واسه عروسیش خریده بودم قشنگ‌تر بود. شربت جان، به پریچهر خانم سلام کن. وکیل بازومو تو دستش گرفته بود و به نرمی فشار میداد. انگار که پریچهر خانم رئیس اون خونه بود و سلام نکردم بهش گناه کبیره. صورتی لبخندی رو لبم نشوندم. سلام خانم. صدام رو که شنید لبش کمی کش اومد، اما نه اون قدری که بشه گفت لبخند مهمون نواز نثارم کرده. بیا جلوتر دختر.
از اینکه جواب سلاممو نداده بود لجم گرفت. شایدم دلیل اون همه حرص و لجی که داشتم اون حجم از زیبایی صورت و ظاهرش بود که صدای خوش‌طنینشم داشت باهام اتمام حجت میکرد. وکیل دست گذاشت پشت کمرم و هلم داد سمت پریچهر و من ناچارن چند قدم باقی مونده رو طی کردم و هرچه بیشتر بهش نزدیک میشدم بیشتر احساس حقارت میکردم. حقم داشتم. اون با اون صورت بزک کرده خوش رنگ و لعاب و پیراهن خوش دوخت ساتن فیروزه‌ای رنگ و دمپایی تو پاش که صدای تق‌تقش هنوزم توی گوشم بود و من وایمان از من و اون ریخت و قیافه داغونم. به خیال خودم جنگ نابرابری بود. با اون شلوار پشمی پاچه تنگی که سر زانوهاش ساب رفته و قد 2 زانوی من جا انداخته بود و پیراهن مردونه گل و گشاد و ژاکت بدقواره روی شونه هام و آخمان از دمپایی پلاستیکیم که وکیل نذاشته بود حین ورود به خونه از پام در بیارم. شربت بودی. آره. این که اسم منو میدونست یعنی وکیل از منو قصه زندگیم براش گفته بود. یعنی اون شبایی که من تو سلول با خیال خاطرخواهی وکیل تا صبح رویا میبافتم این زن و شوهر زیر سقف کاخ خوش رنگ و لعابشون شونه به شونه هم نشسته و از زندگی مسخره و پر از بدبختی من حرف میزدن. آروم و بغ کرده لب زدم. بله. یه نگاه سرتاپایی بهم انداخت و من بیشتر از قبل از خودم و ریخت و قیافه و زندگیم بدم اومد. چه اسم عجیبی. چرا این اسمو واسط انتخاب کردن؟ قطعاً انتخاب مادرت بوده. نه. با حرص زدم تو چشماش تا بفهمم موقع زدن این حرف سریع تمسخر و تحقیر تو صورتش وجود داره یا نه. ننه گلاب خط قرمز من بود. نمیدونم راستی گوشه لبش به پوزخند کش شده بود یا من اونقدر سرخورده شده بودم که اینجوری حس میکردم. اخمامو در هم کردم و تا خواستم چیزی بگم وکیل دست پشت کمرم گذاشت و سعی کرد برم گردونه سمت نشیمن. پریچهر جان، من و شربت گرسنه‌ایم. از صبح حیرون و سرگردون بودیم. اگه میشه جلسه آشنایی رو بذار واسه بعد از نهار. جوری با تردید و شک حرف میزد که حقش بود همونجا لوح زن ذلیل‌ترین مرد دنیا رو نصیبش کنه. پریچهر چند ثانیه همونجا وایساد و بر نگام کرد و بعد با لحنی که تحکم و دستور توش موج میزد خدمتکارش رو صدا زد. صحرا، بیا میز نهار رو واسه آقا و شربت آماده کن. جوری میگفت شربت که انگار نه انگار اون اولین دیدارمون بود. پریچهر که رو مبل روبرویم درست کنار وکیل نشست نفسم تو سینه حبس شد که مبادا حرف نابجایی از دهنم در بره و گند بزنم به وضعیتی که خودش به اندازه کافی گند بود. خودم کم معصب بودم که این رفتار عصا قورت داده و عجیب غریب پریچهرم بیشتر معصبم میکرد. بهمن جان، نمیخوای لباساتو عوض کنی و یه دوش بگیری؟ تا تو برگردی میز ناهارم آماده شده. دیگه برام مهم نبود که اسمش چی باشه. اصلا بهمن باشه، علی باشه یا قلی. مهم این بود که زن داشت و تو مرام و معرفت من این نبود که چشم بدوزم به مال مردم. وکیل همونجور که روی مو ولو شده بود کتشو از تنش در آورد و به دسته چوبی آویزون کرد. عزیزم، خیلی خستم. بذار یه چیزی بخورم و شربتو جاگیر کنم بعد. ولی من میفهمیدم زبونش یه چیز میگه و چشماش یه چیز دیگه. جوری با نگرانی نگام میکرد که میفهمیدم تموم هم و غمش از نرفتن خستگی نیست و ترس از تنها موندن من با پریچهره. پریچهری که جوری نگام میکرد که انگار طعمه شکارش رو بعد از چندین وقت انتظار به چنگ آورده و منتظر یه اشاره بود واسه دریدنش. طولی نکشید که یه زن جوون با لباسی که به نظرم خیلی مسخره میومد وارد سالن شد و با یه رفتار به شدت مسخره تر از پریچهر بابت تأخیرش عذرخواهی کرد و راهنماییمون کرد واسه میز ناهار. زنگ پیراهن سرمه چیندار کوتاه تنش بود که قد کوتاه و هیکل گوشتیش رو توپل‌تر نشون میداد. یه پیشبند سفیدم روش بسته بود و یه چارقده وجبی روی موهاش گره کرده بود و یه بند تا کمر خم میشد و پریچهر خانم میکرد. پاشو پریچهر، بیا بریم دستپخت زهرا رو بخوری که خستگی کل روز از تنت در بره. برعکس پریچهر وکیل جوری رفتار میکرد که من کمتر احساس سرخوردگی کنم. پشت سرم راه میرفت و بی خود و بی جهت به شوخیای مسخره خودش میخندید تا فضا از اون حالت خشک و سردش دور بشه. ولی مگه میشد؟ پریچهر با اون قد بلند و هیکل ظریفش جوری سینه‌های نداشتش و جلو داده بود و جلوتر از من و وکیل زند راه میرفت که انگار ما خدمهای مخصوصش بودیم. وارد سالن غذاخوری که شدیم با دیدن میز درازی که از این سر تا اون سر اون اتاق به اون گندگی رو گرفته بود دهنم واموند و خدا رو شکر کردم که پریچهر پشتش به ما بود و ندید چجوری عین ندید بدید و سرک میکشم روی میز تا چینی‌های دور نقره‌ای و قاشق چنگاله براق کنارش رو ببینم.
انگار پا گذاشته بودم وسط کاخ شاه و اون میز غذا واسه شاه و فرحش چیده شده بود. البته یه جای کار این کاخ لنگ میزد. اون جایی که پریچهر صندلی بلند و بزرگ بالای میزو واسه خودش عقب کشید و بدون اینکه منتظر کسی بمونه سر جاش نشست و من به این فکر کردم که اگه خانم این خونه بودم و وکیل زن شوهرم بود قطعاً اون صندلی رو واسه اون عقب میکشیدم و کمکش میکردم بشینه روش. اصلاً مطمئنم فرهم همین کارو واسه شاه میکنه. وکیل که انگار رفتار پریچهر برای شادی و کاملا معقول بود، صندلی دست چپ پریچهر رو برای من عقب کشید و نگاه مهربونی بهم انداخت. بفرما بشین. من که میدونم خیلی گرسنه‌ای. دلمه‌های زهرا حرف نداره. ناچار روی صندلی نشستم و سر زدم به قاشق چنگالی که صورتم توش پیدا بود. دماغم از همیشه بزرگتر شده بود و درشتی چشمام زیادی تو ذوق میزد و تارتار موهای ژولیدم توی هوا بود. وکیل سمت راست پریچهر نشست و هلهلکی شروع کرد به غذا کشیدن تو بشقابامون و چشمای تیز من متوجه نگاه تند و تیز پریچهر بود که تمام رفتارای وکیل رو زیر نظر داشت. علل خصوص وقتی بشقاب غذای منو پر از دلمه کرد و بی فکر لب زد. شروع کن شربت. مگه عاشق دلمه نبودی؟ خجالت زده نگاش کردم. اینجور که معلوم بود کبرا تمام علایقمو براش رو کرده بود. داشتم به این فکر می‌کردم که حتما بهش گفته بود که حالا خورش کدو با نون هستم. یا عاشق اینم که روغن بمالم روی نون داغ و شکر پاشش کنم و بخورم. از شرم علایق سطح پایینم تنم گر گرفت. پس واسه همین به زهرا تأکید کرده بودی واسه نهار دلمه‌ام بپزه. با این حرف پریچهر نگاه از دلمه‌های داغ تو بشقابم گرفتم و سر زدم به صورت وکیل که از اضطراب و نگرانی سرخ شده بود. نمیدونم پریچهر اون لحظه به چی فکر میکرد که اونجوری یه تای ابروشو داده بود بالا و خیره شده بود به شوهرش. ولی تمام وجود من شده بود یه علامت سوال گنده که وکیل از کجا میدونست من رو روز حیرون و سرگردون و بیکس تو خیابون میمونم و مجبور میشم به خونش پناه ببرم که غذای مورد علاقه‌مو سفارش کرده بود. من از پریچهر مشتاق‌تر بودم به جواب سوالی که از وکیل پرسیده بود. واسه همینم بی‌پروا سر زدم به صورتش. کمی دست کرد. قد یه لیوان آب ریختن از پارچ و یه نفس سر کشیدنش. میخواستم براش برم خونه آقاش. با همین جواب کوتاه ولی محکم و با اعتماد به نفس هم جواب سوال پریچهر رو داده بود و هم جواب سوالی که تو چشمای من خونده بود. این جواب به ظاهر صادقانه فقط واسه خام کردن من بود. فقط جواب قانع کننده‌ای واسه پریچهر نبود که اونجوری پوزخند زد. پریچهر که با پوزخندی بسنده کرد من سر به زیر انداختم. ترجیح میدادم تو کوچه خیابون بمونم ولی به این وضع دچار نشم. شربت بخور دیگه. نخوری دلخور میشم. چطور میتونست بدون نگرانی جلوی چشم زنش به هم محبت کنه؟ پریچهر سرش پایین بود و با چاق و چنگال افتاده بود به جون تک دلمه‌ای که تو بشقابش بود. گرسنه بودم ولی حال و حوصله ادا و اطوار مخصوص اون خونه و در خور اون میز ناهارخوری رو نداشتم. واسه همینم با لبه چنگال بازی میکردم و چیزی نمیخوردم. شربت منو نگاه کن. قرار نیست مثل پریچهر خانم غذا بخوری. مثل من راحت باش. سیرچشمی نگاش کردم. یه دلمه بزرگ گرفت تو دستش و گاز محکمی بهش زد. ناخودآگاه خندم گرفت. معلوم بود یه بارم تو عمرش دلمه رو با دست نخورده. و الان به خاطر من داره این کارا رو میکنه. سنگینی نگاه پریچهر رو روی خودم حس میکردم. نگاهش زیادی عجیب و غریب بود. وقتی زل میزد بهم تا چند ثانیه چشم ازم بر نمیداشت و من نمیفهمیدم چی تو سرش میگذره. به زور 2 دلمه خوردم. اونم درست عین وکیل با دست و آخر سرم انگشت شست و سبابم و لیس زدم و توجهی به نگاه متعجب پریچهر نکردم. وکیل هنوز مشغول خوردن ناهارش بود که پریچهر از پشت میز بلند شد و همونجور که میرفت سمت در لب زد: اگه ناهارتو خوردی دنبال من بیا تا اتاق تو بهت نشون بدم. با من بود. اتاق من دیگه چه صیغه‌ایه؟ گیج و سردرگم به وکیل نگاه کردم که هلهلکی آخرین دلمه رو گوشه لپش چپوند و من خندم گرفت از اینکه اون بیشتر از من از این ناهار و فرصتی که براش جور شده بود تا بتونه به بهونه من با دست غذا بخوره لذت می‌برد. دلمه بلعیده شده هنوز کنج لپش بود که خودشو رسون بهم. شربت حالا معلوم نیست کی بتونیم آقاتو پیدا کنی. بهتره پریچهر خانم یه اتاق برات حاضر کنه تا خستگی در کنی. من که میدونم الان قد 2 کارگر معدن خستگی داری. خسته بودم ولی روحم بیشتر از تنم خسته بود. ناچار پشت سر پریچهر را افتادم سمت طبقه بالا که با 6-7 پله از طبقه اول جدا میشد. خونه قشنگی بود
ولی اونقدر بی خودی بزرگ بود که حس می‌کردم دارم خفه میشم و اون اولین بار تو کل عمرم بود که توی جای بزرگ و گل و گشاد احساس خفگی می‌کردم. انگار که دیوارای زرق و برقدار خونه و وسایل آنتیک و گرون قیمتش خلقمو تنگ کرده بود. پریچر جلوی در یه اتاق دست به سینه وایساد. اینجا اتاق مهمانه. حمام و توالت هم داره. ملحفه و حوله و لباس نو هم گفتم زهرا برات بذاره. امیدوارم این مدتی که پیش مایی بهت بد نگذره. یه حس مشکوک تو وجودم مته به خشخاش گذاشت که پریچر کی وقت کرده بود به خدمتکارش بگه برام اتاق حاضر کنه. اما سعی کردم به این حسم بها ندم. واسه همینم زورکی لبخندی زدم. دست شما درد نکنه. ولی من خیلی زود آقامو پیدا میکنم و میرم. زیاد مزاحم شما نمیشم. این بار دیگه مطمئن بودم پوزخند زد و رفت. و من موندم و وکیلی که نگاهش حسابی خجل و شرمنده بود. انگار که اونم پوزخند معنادار زنش رو دیده بود و سعی داشت هر جور شده از دلم در بیاره. بیا تو شربت. ببین پرنورترین اتاق خونه رو برات حاضر کردم. ببین چه پنجره بزرگی داره. در عوض تمام روزایی که تو اون سلول کوفتی بیدر و پیکر بودی، اینجا میتونی نفس بکشی. نگاه کن. زهرا خانم 2 گلدون شمدونی هم گذاشته تو تراس اتاقه. شمدونی دوست داری؟ آره. بدون اینکه سری به اون اتاق پرنور و دلباز توجه کنم، اخمامو درهم کردم. تو مگه میدونستی من قراره آواره بشم که اینجوری برام بساط چیدی؟ از لحن تند و گزندم جا خورد و دستش روی گلدون شمدونی خشکید. خودمو بهش نزدیک کردم تا بتونم صورتش رو زیر نظر بگیرم. آروم بود و یه لبخند ملیحی هم روی لبش نقش بسته بود. اگه اجازه بدی همه چیزو به وقتش برات تعریف کنم. هان، لطفاً این یه بار رو تو کل عمرت عجول نباش. بذار همه چی رو روال خودش پیش بره. باشه؟ لحنش جوری مهربون و معصوم بود که خام حرفاش شدم و کوتاه آمدم. ولی درست 10 ثانیه بعد از رفتنش از اتاق و بسته شدن در با هرش زبه تخت نشستم و با مشت تو سر خودم کوبیدم. دختری احمق، چرا خامش شدی؟ کوری، نمیبینی یه جای کار این وکیل پولکی و زنش میلنگه؟ آخه کدوم آدم عاقلی واسه یکی عین من، اونم درست سر سیاه زمستون گلدون شمدوری میذاره توی ایوون و همچین اتاقی براش حاضر میکنه؟ نکنه خوابای بدی برام دیده باشن. آخه نه که خیلی هم تحفه نابی هستم، میترسم از قبل واسه زندگی و مال و منالم تله چیده باشه. عصبی از سر جان بلند شدم و در ایوون اتاق رو باز کردم و 2 گل شمدونی رو که تو سرما حسابی پژمرده شده بودم برداشتم و برگشتم تو اتاق. آخه اون از کجا میدونست دل من هلاک عطر شمدونی نم خورده ی زیر بارونه؟ اصلا نمیفهمیدم چرا وقتی پریچر تو زندگیش بود اینجوری با دل بیکس من بازی میکرد. از خودم بدم اومد. از اون دختری که دل بسته بود به مال مردم و با گوش چشمی دلش نرم میشد و خودشو میباخت بیزار بودم. اون اتاق بزرگ و اون تخت 2 نفره با رو تختی طلاکوب و کمد پر از لباس آرزوی هر دختری بود. ولی من نه. لااقل اون لحظه و تو اون حال نه. دلم هوای ننه گلابمو کرده بود. اگه بود بهش میگفتم ننه دلم سریده و حسابیم غلط سریده. دل بی صاحب زبون نفهمم بعد از این همه بدبختی سر خورده پی برد زندار. اون وقت ننه گلاب چنگ به لپش مینداخت و لب به دندون میگرفت و چند باری پشت سر هم لا اله الا الله میگفت تا دیگه گناه سر زبون نیارم. کاش بود که لااقل گوشمو بپیچه و از این خواب غفلت بیدارم کنه و بگه شربت، چش داشتم به مال مردم حرومه. حالا چه شوهر باشه چه یه گونی سیب زمینی. با همون رخت و لباسایی که بوی نای سلول زندون میداد نشستم رو تخت و زانوهامو بغل گرفتم. هر چقدر ننم مهر داشت و کل زندگیشو فدای من و اون 4 تا بی‌معرفت کرده بود، آقام بیرکترین آدمی بود که تو کل زندگیم دیده بودم. چطور دلش میومد اینقدر بی خیال باشه؟ عالم و آدم میدونستن من امروز از حبس خلاص میشم، ولی اون حتی نیومد دنبالم. سعی کردم اون قطره اشکی که داره از گوشه چشمم سر میخوره و میفته رو گونم رو با پشت دستم پس بزنم و انکار کنم که بغضم سروا کرده. دلم نمیخواست باور کنم دارم واسه بی‌معرفتی آقام گریه میکنم. درست همون لحظه‌ای که من داشتم با بغض و اشکم کلنجار میرفتم، تقیه ضعیفی به در اتاق خورد و زهرا خانم تو آسونه‌ای در وایساد. خانم گفتن یه دوش بگیرید و لباس عوض کنید برید اتاقشون، باهاتون حرف دارن. کلاف نفسمو بیرون دادم. به والله اون قدری که اینجا سخت گیری داره زندون مقصودی نداشت. چی گفتین؟ کلاف سری تکون دادم. میگم تا حالا زندون رفتی؟
به خدا من تو این 2 سالی که زندون بودم کمتر از اینجا احساس خفگی کردم. جوری با چشمای از صدقه در اومده نگام کرد که خندم گرفت و با همون خنده گفتم باشه تو برو من میام. صحرا که رفت به اجبار از روی تخت بلند شدم و رفتم سراغ بخچه لباسام. با اینکه پریچهر گفته بود رخت نو برام حاضر کرده، ولی انگار به غرورم برمیخورد از راه نرسیده بخوام رخت و لباسای اونو بپوشم. حالا انگار تا دیروز رخت و لباسام به دست بهترین خیاط خیابون شانزلیزه دوخته میشد و هیچ کس نمیدونست تا تو خونه قباد گدا بودم رختم رختای کهنه کبرا بود و بعد از زندان شدنم رخت کهنه مردم. با این وجود یه تتم غروری ته دلم مونده بود که دلم نمیخواست با نگاه از بالا به پایین پریچهر له بشه. شاید داشتم بی خودی هرس میخوردم و مته به خشخاش میذاشتم. چون پریچهر همه چیز تموم بود و از همه بدتر این که زن مردی بود که دل بسته بودم بهش. پناه بردم به حمام بزرگی که توی اتاق بود و دوش آب گرم و باز کردم. و جای اینکه از داغی آب لذت ببرم بغضم سر وا کرد. و دیگه این دفعه ترس و واهمی از رو شدن دستم نداشتم. انگار که میتونستم اشکامو با قطره‌های آبی که روی صورتم میریخت از خودمم قایم کنم. نمیدونم چقدر تو حمام بودم، ولی میدونم به هر بهونه‌ای سعی داشتم از دیدن پریچهر تفره برم. رخت چرکامو ریختم توی تشت بزرگی که گوشه حمام بود و اون قدری بزرگ بود که خودم هم توش جا میشدم و اونقدر مشت زدم که پوست دستم کنده شد. تن و بدنم رو چندین و چند بار لیف کشیدم و صحرا تو این مدت 3 باری اومد پشت در حمام تا مطمئن بشه سالمم. انگار که اهل خونه نگران بودن که مبادا بلایی سر خودم بیارم. وقتی از حمام در اومدم اتاق کاملا تاریک شده بود و من اصلا باورم نمیشد که این همه وقت کشته باشم. از تو بخچه‌ام پیراهن راه بلندم و در آوردم و یه شلوار مشکی نخیم پوشیدم. موهام رو که هنوز آب ازش چکه می‌کرد بافتم و بغضی رو که با یادآوری منیژه نشست بیخ گلوم رو به زور پس زدم. چشمام به اندازه‌ای کافی ورم کرده و سرخ شده بود و دیگه توان اشک ریختن نداشتم. جلوی آینه وایساده بودم و زل زده بودم به شربت اون سر آینه که در اتاق بی هوا باز شد. آخ اومدین؟ ببخشید. فکر کردم هنوز تو حمامین. پس چرا اون رختایی که براتون حاضر کردم و نپوشیدین؟ داشت به پیراهن چینداری که اصولاً دخترها تو عروسی تنشون میکنن و روی تخت گذاشته شده بود اشاره میکرد. چشم از صورت بخ کرده و عبوسم گرفتم و همونجور که از کنارش رد میشدم لب زدم. با لباسای خودم راحت ترم. بیا اتاق خانومتو نشونم بده. اتاق پریچهر تو همون طبقه بود. صحرا پشت درش وایساد و چند تا تقی آروم به در زد و وایساد تا پریچهر اجازه بده و بعد در رو باز کرد و من یاد پاسبانای تو زندان افتادم. یه اتاق تاریک و دلگیر که تمام پرده‌هاش و تابلوهاش قهوه‌ای رنگ بود. پریچهر لباسش رو عوض کرده بود و همونجور که روی مبل نشسته بود و یه فنجون توی دستش بود با سر به هم اشاره کرد. بیا تو. ناخودآگاه نگاهم میخ قاب عکس بزرگی شد که بالا سرش به دیوار میخ شده بود. عکس پیرمرد و پیرزن خوش‌پوشی بود که دوشا دوشا هم وایساده بودن و دختر و پسر جوونی هم دو طرفشون وایساده بودن. چیزی که توجهمو بیشتر از همه جلب میکرد صورت جذاب و گیرای پیرزن بود با چشمایی کشیده و خمار و دماغ چکمه‌ای. هنوز نگاهم میخ صورت پیرزن بود که صدای پریچهر تو گوشم پیچید. چرا وایسادی اونجا؟ بیا تو دختر. درست لحنش پرتحکم و رئیسوار بود، ولی ادب حکم کرد لااقل تا وقتی مهمون و سربارشونم بهش احترام بذارم. بی حرف وارد اتاق شدم و صحرا در و پشت سرم بست. چرا اون لباسایی که گفتم برات بذاره رو نپوشیدی؟ آخ آخ آخ. کی پا برهنه تو خونه راه میره که تو اینجوری راه افتادی دنبال من؟ مغموم سر زده بودم به صورت بی‌نقصش که غرور و تکبر ازش چکه میکرد. این خونه قانون داره دختر. میفهمی چی میگم؟ تا وقتی تو خونه من راه میری باید قانونش رو رعایت کنی. اینجا حتی خدمتکارا هم این ریختاب نمیخورن. از هرس دندونامو روی هم فشار داده بودم که مبادا حرف ناروایی از دهنم در بره. و پریچهر این سکوتمو گذاشته بود به پای بی‌زبونیم و رگبار غرورش رو بیشتر از قبل نشونه گرفت سمت شخصیتم. در ضمن لازم نیست به هر کس و ناکسی بفهمونی 2 سال حبس کشیدی. لوح دختر شایسته ایران که به تعلق نگرفته که همچین بهش افتخار میکنی. تو باید اون قسمت زندگی تو حذف کنی و سعی کنی زندگی جدیدی واسه خودت بسازی. میفهمی؟ دست بکش از این رختای دست دویی که معلوم نیست قبل تو تن کیا بوده. احساس کردم به هم پنجه پاش رو گذاشته روی غرور و شخصیتم و داره لهش میکنه که البته موفقم بود.
قلبم از حرفاش جوری در هم مچاله شده بود که احساس تنگی نفس می‌کردم و پره‌های دماغم از حرص هی باز و بسته می‌شد. برو لباساتو عوض کن و واسه شام بیا پایین. منتظرتیم. همونجور که لبامو روی هم فشار داده بودم، روی پاشنه پا چرخیدم و پشت کردم بهش. ببین دختر. دستم رو دستگیره در موند ولی برنگشتم تا نگاش کنم. اون چشمای خمار یشمی رنگش چنان غروری داشت که تیرش از چله در نیومده وسط قلبم میشست. هیچی. برو بعدن راجع بهش حرف میزنیم. سعی کردم بی تفاوت باشم و از اون اتاق کوفتی که انگار ذره هوا واسه نفس کشیدن توش نبود فرار کنم. پریچهر حق داشت. من با اون سر و وضع داغون بسته ناجوری بودم توی اون خونه. ولی خب قرار نبود که تا آخر اونجا بمونم. من فقط یه مهمون بودم که قرار بود یه شب اونجا سربارش باشم. تا آقامو پیدا کنم و هیچ نمیفهمیدم دلیل این همه سختگیریش چیه. وقتی برگشتم تو اتاق گلوم از شدت بغض خورد داده متورم شده بود و درد میکرد. ولی گریه و اشکی در کار نبود. دوستش داشتم. خیلی قشنگ بود. اصلا یه زمانی تمام آرزوم بود که یه همچین پیراهنی بپوشم. ولی اون لحظه و اون روز انگار همه چی دست به دست هم داده بود تا من جفت پاهامو توی کفش بکنم و نذارم غرورم له بشه. نمیدونم لجبازی بود یا حفظ غرور و شخصیت نداشتم. ولی هرچی که بود دلم نمیخواست اینه یه غلام حلقه به گوش سرخم کنم براش. واسه همینم اون لباسی رو که گذاشته بودن تنم نکردم و فقط دمپایه مشکی مخملی که کنار پیراهن گذاشته بود و پام کردم. آخه سر خودمو که نمیتونستم شیره بمالم. وقتی تک تک آدمای خونه یه چیزی پاشون بود و من تنها آدمی بودم که پا لخت این ور اون ور میرفتم، حس پاپتی بودم بهم دست میداد. و دمپایه پلاستیکی خودمم اونقدر کثیف و رنگ رو رفته بود که خودمم خجالت میکشیدم تو این خونه پام کنم. گرچه لباسام بدی دمپایه‌ام بود، ولی دلم نمیخواست حرف پریچهر بشه. شایدم از شدت حسادت باهاش لج کرده بودم. اونقدر تو اتاق تک و تنها نشستم تا زهرا خانم اومد سر وقتم. به در اتاق من که میرسید فقط یه تقیه ضعیف در میزد و وارد میشد. شما هنوز نشستی؟ خانم و آقا سر میز شام منتظر شما نشستن. خسته نمیشد از اون پیراهن پرچین و کفشای پاشنه بلند و پیشبند همیشگی. من که به جاش از اون رخت و لباسا کفری شده بودم. بی‌حوصله از روی تخت بلند شدم و راه افتادم سمت در. انگار که جندیده باشه با چشمای درشت شده نگام کرد. بازم میخواید اینجوری بیاید؟ به خدا این دفعه خانم گوش منو میپیچونه. در حالی که صدای تق تق دمپایه مخمل توی پام حال دلم سیر رو میکرد و کمی از غم و غصه‌ام میشست و میبرد، خندیدم. خب گوشتو نذار تو دستش که بپیچه. زهرا خانم هنوزم تو آسونه در وایساده بود و بر و بر نگام میکرد که من پله ها رو دوتا یکی رفتم پایین و به عمد پاشنه پامو میکوبیدم زمین تا صدای تق تق بیشتری فضا رو پر کنه. هر چقدرم که تو اون خونه بهم سخت میگذشت، ولی یه جاهایی درست عین اون لحظه روح لطیف بچگونم بیدار میشد و یادم میآورد که چقدر این فضا و این خونه و امکاناتش به کامش خوش میاد. در نزده که وارد اتاق غذاخوری شدم و سلام کردم، اخمای پریچهر در هم شد و چشمش که به لباس توی تنم افتاد بیشتر اخم کرد. اما تا خواست دعوا کنه وکیل پیش دستی کرد. پریچهر جان، خواهش میکنم بذار راحت باشه. ولی پریچهر چنان چشخوره این نثارش کرد که من به جاش ترس برم داشت. بهمن جان، لطفاً تو این موضوع دخالت نکن. این دختر باید آداب این خونه رو یاد بگیره. لحنش جوری تند و گسنده بود که اگه از شرم و حیای حضور من نبود، قطع به یقین جای بهمن جان فوشی چیزی نثارش میکرد. وکیل که به اجبار زبون به دهن گرفت و شروع کرد به پلو کشیدن، پریچهر چش دوخت به صورت منتظرم. بیا بشین. ولی فقط یه امشب رو اینجوری میتونی کنار ما بشینی. از فردا اگه لباس خوب تنت نکنی خبری از غذا نیست. دلم میخواست همون بشقاب شینی جلو دستمو بکوبم تو سرش و بگم این غذایی کوفتید بخوره تو سرت. ولی دلم به حال نگاه خجل و شرمنده‌ی وکیل سوخت. واسه همینم به گفتن این حرف بسنده کردم. ولی من فقط یه امشب و مهمون شمام و فردا میرم سراغ آقام. و زحمتو کم میکنم. نیاز نیست اینقدر هرس و جوش بخورید. دوباره پوزخندی زد و این بار من بیشتر از هر بار دیگه لجم گرفت. بگیر شربت. برات کباب گرفتم. گفتم اولین شام توی خونه ما باب میلت باشه. این زن و مرد عجیب به هم نمی اومدن. وکیل زن عجیب خاکی و دلنشین بود و پریچهر. آخ پریچهر. انگار از دماغ فیل افتاده بود. دیس کبابو ازش گرفتم و بیرو در وایسی 2 سیخ کوبیده رو روی بشقاب پلوی جلو دستم گذاشتم که دوباره صدای پریچهر تو گوشم پیچید. بهمن جان، امشبو ندیده میگیرم.
ولی اجازه بده از فردا برنامه غذایی رو روال خودش پیش بره. اینجوری پیش بره هر ستامون دوچار اضافه وزن میشیم. حالا درسته این دختر تو سن رشده، ولی اینجوری هم درست نمیشه. پس فردا چاق میشه، قدش هم که کوتاهه. دیگه هیچ تناسب و اندامی براش نمیمونه. در حالی که قاشقم رو پر از پلو کرده بودم و یه تیکه کباب بزرگ گذاشته بودم روش، با دهن باز زل زدم به صورت جدی و خالی از احساسش. جوری بنده انگشت کباب گذاشته بود سر چنگالش و ریز ریز به دندونش میگرفت که هر کی نمیدونست خیال میکرد 20 کیلو گوشت و دنبه اضافه روی کلش تلمبار شده. آخه یکی نبود بگه زن حسابی. تو که سر و ته تو بتراشن، نیم کیلو گوشت بیچربی به زور ازت در میاد. دیگه برنامه غذایی و تناسب اندامت واسه چیه؟ تو زندگیم هیچ وقت هیچ کس قد پریچهر برام غیر قابل درک نبود. من حتی کوکب زیگیلم میفهمیدم. ولی پریچهر زیادی ادعا داشت. جوری تو خونش لباس میپوشید که زنای محله ما تو عروسیاشون هم اونجوری رختن نمیکردن. صورتش هم جوری بسک کرده و مرتب بود و جوری با شوهرش حرف میزد که انگار همون لحظه باهاش آشنا شده بود. درست قشنگ و براسنده و اصیل بود، ولی از نظر من زیادی شسته رفته بود. کنارش که میشستی به همه کارات شک میکردی، حتی به اینکه قاشق چنگال تو درست تو دستت گرفتی یا نه. اونقدر با نگاهش بهت عذاب میداد که وقتی میخواستی یه قلوب آب خورده گلوی خشکت بدی، صدای آب گره خورده تو گلوت به گوش همه میرسید و بیشتر معذبت میکرد. ولی وکیل زن یه جور دیگه بود، مهربون و منعطف. یه جوری در کمال ادب واسه پریچهر سرخم میکرد که با خودت میگفتی زن ذلیل‌ترین آدم دنیاست. ولی 5 دقیقه بعد وقتی میدیدی داره با کمال آرامش کار خودشو میکنه، خندت میگرفت. اون شب خجالتو گذاشتم کنار و 2 تا بشقاب پلو واسه خودم کشیدم. وزیر نگاه‌های متعجب پریچهر تهش رو در آوردم و وکیل مدام از باز شدن اشتهام استقبال میکرد و هی دیس کباب و ظرف ماست و سالاد رو بهم تعارف میکرد. با خودم میگفتم امشب اولین و آخرین شبیه که کنار این زن میگذرونم و چرا بی خود مته به خشخاش خودم بذارم. اما خبر نداشتم که دست تقدیر سرنوشت من و پریچهر رو به هم دوخته و من حالاها باید اون چشمای مغرور رو پوزخند روی لبش رو تحمل کنم. آخرین قاشق پلو رو که توی دهنم گذاشتم طاقتش تاق شد و به حرف اومد. خدا به من صبر بده، این قصه سر دراز داره. وکیل بی توجه به حرف پریچهر پارچه دوغ رو سمتم دراز کرد. شربت، بذار برات دوغ بریزم. پریچهر چنگالش رو توی بشقاب کوبید و غرید. قبل از هر چیزی باید یه فکری به حال این اسم کنیم. چه فکری با خودشون کردن که اسم یه دختر رو گذاشتن شربت؟ آخه یعنی چی؟ آخه آبشیکرم شد اسم. دیگه حالم از اسمم و از این آبشیکر به هم میخورد. نه که خودم خیلی ارادت خاصی به اسمم داشتم. حالا پریچهرم همچین سعی در کوبیدنش داشت که لقمه آخر غذا پرید تو گلومو به سرفه افتادم. بس دیگه پریچهر جان، داری شورشو در میاری. به نظرم زیاده روی کردی. شربت یعنی شیرینی. این اسمم مادر خدا بیامرزش واسش انتخاب کرده. وقتی میگفت مادر خدا بیامرزش، یه جوری چشم و ابروهاش رو بالا پایین میکرد که انگار داشت به پریچهر هشدار میداد این بحثو تموم کنه. هنوز سرفه میکردم که پریچهر با حرص از پشت میز بلند شد و با یه شب خیر سرسری و سرد از اتاق رفت بیرون. حالا دیگه من مونده بودم و وکیل زندی که با یه نگاه غمگین لیوان دوغی سمتم گرفته بود. ببخشید شربت، من جای اون ازت معذرت میخوام. پریچهر یکم خود بسنده و تون زبون. لیوان دوغو با حرص بس زدم و در حالی که اشکامو پاک میکردم خوریدم. یکم، فقط یکم. والا کم مونده با غلطک از رو غرورم رد شه. درست اسم من قشنگ و با اصالت نیست، ولی اسم اونم اصلا بهش نمیاد. جای پریچهر باید اسمشو میذاشتن افعی. بس که نیش میزنه. انتظار داشتم عصبی بشه و از اتاق پرتم کنه بیرون، ولی بی حواست زیر خنده. اونقدر خندید تا 2 دونه اشک از گوشه چشمش چکید روی صورتش و بعد از چند ثانیه که بی وقف قهقه میزد میونه خنده های منقطع و بریدش لب زد. شربت، مواظب این زبون تند و تیزت باش، کار دستت نده. پریچهر خیلی حساسه. درست زبونش تلخه و عین مار نیش داره، ولی بزرگتر از توه و احترامش واجب. در ضمن پریچهر اونقدر هم که تو فکر میکنی زن سختی نیست، فقط قلق داره. بوق کرده نگاش کردم. هر لحظه بیشتر از لحظه قبل از مردونگی و مروتش خوشم میومد و چقدر وقتی که از پریچهر حرف میزد به حالش غبطه میخوردم. وقتی دید چیزی نمیگم خیال کرد دلخور شدم و قهر کردم. واسه همینم از روی صندلیش بلند شد و جای پریچهر نشست.
شربت، من مطمئنم به مرور زمان عاشقش میشی. از نزدیک چشمای نافذ و گیراش دلرباتر بود و من چقدر دلم میخواست بگم ای لعنت به این زمان که مرور نشده منو عاشق کرده، ولی نه عاشق پریچهر. اما از ترس اینکه فکری تو سرم و از تو نگاهم بخونه بی معطلی لب زدم تو چرا اینجا نمیشینی؟ چند لحظه ای مات و مبهوت نگام کرد. شاید باورش نمیشد اینقدر تبحر داشته باشم واسه عوض کردن بحث و فضای سنگین اتاق. منظورت این صندلیه؟ سر تکون دادم و اون لباش به خنده کش اومد. چون این صندلی خانم و بزرگی خدا بیامرزه. پدر پریچهر و عموی من. همه این چیزا ارث پریچهر نه من. پس تو ما سرخونه ای. مطمئنم این حرفو به هر مردی میزدم از وسط دو شقم میکرد. ولی وکیل زن انگار از پرچونگیام لذت میبرد که با هر حرفی که میزدم قهقهه میزد. آره، به نظرت خیلی زن ذلیلم. فکر نکرده سر تکون دادم که یعنی آره و اون بازم خندید و من محو خط خنده بغل لبش شدم. شاید چون سنی نداشتم و تو عمرم یه مرد درست حسابی ندیده بودم وکیل زن اونقدر خوب به چشمم میومد. پریچهر دخترمون بود. از وقتی که دست چپ و راستم رو شناختم فهمیدم پدرم و خانمو تصمیم گرفتن من و پریچهر با هم باشیم. نه که بگم بهش بار بود. نه والا، از پریچهر بهتر واسه من نبوده و نیست. ولی خب زن سختیه. تموم هماغمش ارث و میراث پدرشه. ولی من از وقتی تونستم روی پای خودم وایسم درس خوندم و وکالت کردم. واسه اینه که چش داشتی به صندلی خانم و مال و اموالش ندارم. میونه تموم حرفاش سعی کردم اون قسمت حرفش در مورد پریچهر تیر نشه و نشینه تو قلبم. ولی مگه میشد؟ من نمیتونستم به خودم بقبولونم که عاشق مردی شدم که زن داره و از اون طرفم نمیتونستم حسی که بهش داشتم و انکار کنم. وکیل که دید چیزی نمیگم از سر جاش بلند شد. پاشو که بریم بخوابیم، من فردا 1000 تا کار دارم. قطعاً پریچهرم 1000 تا برنامه واسه تو داره. پشت بهم راه افتاد سمت در که سعی کردم بغض خفیف گلوم رو کنار بزنم و صداش کنم. وکیل زن، من فردا میرم. جوری صدا موقع زدن این حرف گرفته بود که انگار از رفتن و دل کندن از اون خونه حسابی غمگین بودم. اسمم بهمنه. چقدر اسمش زیبا بود و بهش میومد. بعد از چند لحظه مکس گفتم من قراره برم. پس دیگه مهم نیست اسم شما چی باشه. همیشه همین بودم. هیچ وقت حرف دل و زبون بی صحابم یکی نبود. دلم یه ور میرفت و زبونم یه ور دیگه. دقیقاً عین اون لحظه‌ای که دلم عصای رفتن از کنار اون مردو گرفته بود و زبونم انگار بند میبرید واسه رفتن. حالا کجا با این عجله؟ بعد میگذره مگه؟ نه، ولی رفتنی باید بره. موندنی هم میمونه. میدونی که گیج و گنگ یه تای ابرومو دادم بالا. یعنی چی؟ خندید. عین همیشه ملیح و مردونه. هیچی. تا از صبر کن خودم میبرمت. باشه؟ شربت جان، سر خود کاری نکنی یا؟ کاش میشد بهش بگم منو شربت جان صدا نکن که این دل واموندم بیشتر میلرزه و گیر میکنه پی مردونگی و مروتت. ولی چیزی نگفتم و بهمن سکوتم رو گذاشت با یه رضایتم و تو دم در اتاق همراهیم کرد و وقتی خواستم در رو پشت سرم ببندم چشماشو ریز کرد و گردن بلندش رو کمی کش کرد. شربت جان من، وقتی نیستم با پریچهر کلکل نکن. باشه؟ بذار جفتتون خوب بگیرید با این بس. مگه میدونست جانش چقدر برام عزیزه که قسمم میداد. بغض نشسته کنج گلوم نذاش عین همیشه سرتقی کنم و بگم من که قراره برم. پس چرا خوب بگیرم به این بس؟ و آروم لب زدم باشه. و اون ذوق زده شب خیری گفت و رفت. و من تا خود صبح فکر این که دل باختم به مردی که چند قدم اونورتر از من تک تک ثانیه های کشدار شب رو با زن دیگه ای میگذرونه عین خوره افتاده بود به جونم. من دختر بیچشم و رویی نبودم. دلم حرف حساب سرش نمیشد. ولی خودم که عقل داشتم و میدونستم این احساس سر تا پاش غلطه و نباید دل ببندم به مردی که مال زن دیگه ایه. واسه همینم با خودم عهد کردم هوا که روشن شد بدون اینکه کسی خبردار بشه از اون خونه برم. اونقدر حوله پیدا کردن خونه جدید آقام بودم که آفتاب نزده از تو تخت در اومدم. لباسامو پیچیدم تو بغچه و دمپایه پلاستیکیمو گرفتم تو دستم و آروم از فله‌ها سرازیر شدم. حتی یه قرون پول نداشتم که بخوام باهاش ماشین کرایه کنم تا بتونم برم اون سر شهر. ولی تصمیممو گرفته بودم که هر جور شده خودمو از اون خونه و اون حسی که گریبان گیرم شده بود خلاص کنم. هوا گرگومیش بود که خودمو رسوندم به باغ و دمپایه‌مو پام کردم. سرمایه هوا که روی پوست صورتم نشست
اضطراب و دلهرمو کمتر کرد و تونستم قدممو تندتر کنم. خودمو رسوندم به در باغ بزرگ و بعد از کمی کلنجا رفتم با قفل عجیب و غریبش تونستم درو با صدای بلندی باز کنم و خودمو بندازم تو کوچه. کوچه و خیابونا اونقدر خلوت بود که ترس مینداخت به جون آدم. ولی من دیگه اونقدر زخم خورده بودم که از کوچه‌های خلوت و بی‌رهگذر هم ترسی نداشتم. 2-3 تا کوچه اولو دویدم تا خیالم تخت بشه کسی بهم نمیرسه و بعدش با خیال راحت شروع کردم به قدم زدن تو خیابونای تهران. چیزی که بیشتر از 2 سال بود ازش محروم بودم. نزدیکی‌های ظهر بود که رسیدم جلوی در خونه افسر. اونقدر راه رفته بودم که رگ پشت پام گرفته بود و شکمم به قار و قور افتاده بود. کلاف دستم رو روی زنگ در فشار دادم و به دیوار تکیه زدم. شاید بیشتر از نیم ساعت پشت در خونش وایسادم و در زدم. ولی هیچکس جواب نداد. عصبی و کلافه راه افتادم سمت خونه منوچهر. کسی که اسم برادر بزرگو برام یدک میکشید. اونجا هم هرچی در زدم کسی نبود. ناامید راه افتادم سمت خونه اصغر. با خودم گفتم اگه اونم درو باز نکرد اونقدر همونجا میشینم تا برگرده. هر 4 تا خواهر و برادرم توی محله چند تا خیابون بالاتر از خونه قدیمی آقام ساکن بودن و همین کارم رو راحت‌تر میکرد. به خونه اصغر که رسیدم خورشید وسط آسمون بود و سرمایه هوا کمتر سوز داشت. با مشت افتادم به جون در خونه و صدامو انداختم پس کلم. اصغر، منم شربت. کجایید شماها؟ نترسید. نمیخوام خراب بشم رو سرتون. فقط نشونی آقامو میخوام. اونقدر داد و قال کردم که زن همسایه سرش رو از پنجره کوچیک خونش آورد بیرون و غرید. چه خبرت دختر؟ سر ظهری محله رو گذاشتی رو سرت. چی میخوای از جون این بدبختا؟ بیا بروشون کردی بس نبود. آواره وطنم شدن دیگه. دردت چیه؟ هاج و واج نگاش کردم. چی میگی خاله؟ من خواهر اصغر آقام. تازه از زندون آزاد شدم. دنبال آقام میگردم. ولی هیچ کدوم نیستن. شما نمیدونی اینا کجان؟ پیرزن جوری رو ترش کرد که یاد حرفای پریچهر افتادم که میگفت لوح دختر شایسته که بهت ندادن که دم به دقیقه پوزشو میدی. خوبه کمتر جنجال بپا کن. همه فهمیدن از کدوم جهنم دره ای اومدی. این بدبختا هم از درد آبروشون هرچی داشتن و نداشتن و جمع کردن و فرار کردن که تو نیای ته مونده آبروشونم بریزی. انگار یه گوله آتیش تو مغزم روشن شد و گر گرفتم. چی میگی پیرزن؟ حالا چون زندون بودم دلیل نمیشه هر کی هرچی از ذهنش در میاد بارم کنه. حتمی بیگناه بودم که ولم کردن. پیرزن در جواب این حرفم صورتشو چین داد و فوش زیر لبی نثار آقام کرد و پنجره رو کوبید به هم و رفت. ناراحت و کلافه نشستم روی پله جلوی خونه اصغر و سرمو تو مشتم گرفتم. داشتم دیوونه میشدم. باورم نمیشد حرفای پیرزن راست باشه. نه که بگم اونقدر امید داشتم به این آدما که باور نکنه بهم خنجر زدن و نه. ولی این حجم از بی‌معرفتیم غیر قابل هضم بود. شربت، هیچ معلومه تو کجایی؟ خوب قسمت دادم بدون من جایی نری. نمیگی آدم نگران میشه؟ صورتمو تو دستم گرفته بودم و دلم نمیخواست سر بلند کنم تا اون حال زار و طاغونمو ببینه. گرمای دستای مردونش که روی دستم نشست ناچار سر بلند کردم و زور زدم به صورتش. چرا من اینقدر بدبختم؟ چرا هیچ کسی منو نمیخواد؟ مگه من چه هیزم تری بهشون فروختم؟ کنارم زانو زده بود و دستامو تو دستش گرفته بود. منم بدون اینکه اشک بریزم مینالیدم و به زمین و زمان بد و بیراه میگفتم. بهت گفتم که عجله نکن. بذار همه چیز به وقتش حل بشه. حالا هم پاشو بریم تو ماشین که پدر من از صبح در اومده. پریچهر که پاشو دید نیستی آسمون و زمین رو به هم دوخت و نصرت و زنشو حسابی تنبیه کرد. موهای سر منم دونه دونه کن. باورت میشه از صبح تا حالا 3 بار این کوچه ها رو زیر و رو کردم. کجا بودی تا الان؟ همونجور سرفکنده و خجل کنارش رو افتادم سمت ماشین و آروم لب زدم. تو راه پیاده بودم. طول کشید تا برسم. از اون نگاه نگران و ناراحتش بیشتر خجالت میکشیدم. از اینکه یه غریبه بیشتر از خانواده‌ام برام دل میسوزوند. سوار ماشین که شدیم سرمو روی پشتی صندلی تکیه دادم و چشمامو بستم تا نبینم اون خونه هایی رو که به چه راحتی درشون برون بسته شده بود. شربت جان ببین منو. بهت قول میدم همه چیز درست میشه. صداشون قد آرامش بخش و مطمئن بود که دلم میخواست باورش کنم. ولی نمیشد. سخت بود. چطور میتونستم بعد از سرد شدن از سمت آدمایی که خونه توی رگم باهاشون یکی بود به یه مرد غریبه اعتماد کنم؟ غریبه‌ای که هرچه بیشتر بهم توجه میکرد بیشتر اسیرش میشدم. با وجود اینکه دلم نمیخواست گریه کنم اما نتونستم جلوی بغضمو بگیرم و پرقی زدم زیر گریه. شربت عزیز دلم چرا با خودت همچین میکنی آخه؟
چشمام بسته بود و صورتمو با دستم پوشونده بودم و نمیتونستم ببینمش. ولی صداش به شدت گرفته و نگران بود. الان باید چی کار کنم؟ چرا آقام اینقدر بی غیرته؟ ماشین رو کنار خیابون نگه داشت و دستشو دور گردنم حلقه کرد و به زور سرمو چرخون سمت خودش. از حس لمس دستش روی گونه‌هام موقع پاک کردن اشکم تنم گر گرفت. اگه بهت قول بدم یه روزی از همین روزا جواب همه سوالاتو بگیری، بس میکنی این کارا رو؟ به خدا دوست ندارم گریه کردن تو ببینم. بی توجه به حرفش هخ کردم و گفتم اصلا نمیفهمم. آقام چرا چوب حراج به خونه و زندگی زده تا منو نجات بده، بعد ولم کنه وسط خیابون؟ نمیدونم چرا، ولی این عقل ناقصم میگه یه جای کار این زندگی میلنگه. چونه یه تیزم رو بین دوتا انگشتش گرفت و تکون داد. این وقتایی که آدم میخواد ناز یه بچه کوچیکو بکشه. بهت قول میدم جواب همه سوالاتو بگیری. قول بهمن زن قوله. یه شهر و قول من حساب وا میکنن. اون وقت تو یه الف بچه شک داری بهم؟ وسط گریه خندیدم. شک؟ تو زندگی منو نجات دادی. اگه تو نبودی الان من کنج اون زندون نکبتی داشتم روزای باقی مونده ی عمرمو میشمردم. انگار که حرفم حسابی به مزاقش خوش اومده باشه خندید. پس بازم به این ناجی اعتماد کن. قول میدم زندگی تو خونه مرحوم فریدون خان زن از زندگی تو خونه قبادگدا بیشتر بهت بچسبه. خجالت زده رو هستش گرفتم و تو صندلی چرمی ماشینش فرو رفتم. آخر روم نمیشه مفت و مجانی اونجا زندگی کنم. به خدا سنت با اون عصایی که قورت داده آخر سر بلایی جونم میشه. در حالی که به زور خندش رو کنترل کرده بود و سعی داشت جدی باشه، دوباره ماشینش رو روشن کرد. بهت قول میدم یه روزی پریچه رو بیشتر از من دوست داشته باشی. و البته اون روز همچینم دور نیست. با این حرفش عرق سردی نشست رو تنم و احساس کردم صندلی زیر پام خالی شده و رو هوا نشستم. اونقدر خجالت کشیده بودم که دلم میخواست در ماشین رو باز کنم و خودم رو پرت کنم زیر یکی از همین ماشینایی که با سرعت از بیخ گوشم رد میشدن، ولی جرأتش رو نداشتم. سنگینی نگاهش رو که از گوشه چشمنو میپایید تا دم خونه احساس میکردم، اما به روی خودم نمی آوردم. تا برسیم تو حیاط و بهمن ماشین رو وسط باغ پارک کنه، بینمون سکوت بود و شرم و حیای من از حرفی که زده بود. ببین شربت، پریچر خیلی از دستت ناراحته. سعی کن چند روزی لیلی به لالاش بذاری. خب فکر کن مادرته. جای مادرت بهش احترام بذار. در حالی که سعی داشتم نگاهمو از چشماش بدزدم، آب دهنمو قورت دادم. اما ننه من کجا و پریچر کجا؟ اصلا پریچر جوونه. ته تهش قد افسر ما سن داشته باشه. شربت، اینقدر لجباز نباش. به خدا اگه من و پریچر همون سالای اول بچه دار می شدیم، الان هم سن تو بود. پس درسته پریچر 35-6 سالش بیشتر نیست، ولی میتونست یه دختر قد تو داشته باشه. فهمیدی چی میگم؟ احترامش واجبه. اینو گفت و از ماشین پیاده شد و منم ناچارم پشت سرش راه افتادم. پس چرا بچه ندارید؟ بدون اینکه نگام کنه پله‌های ایوون و دوتا یکی رفت بالا. قسمت این بوده. یالا بیا دیگه. همینجورشم به اندازه کافی دیر کردیم. اون لحظه یه فکر بچگانه از سرم گذشت. از این خیالات دخترونه که اکثر دخترای تو موقعیت من باهاش رویا میبافن. با خودم گفتم شاید پریچهر و بهمن دلشون به حالم سوخته و قصد کردن منو به فرزند خوندگی بگیرن. در عین حال که خیال خوشی بود، اما طعم تلخی به مزاقم میشوند. من دل داده بودم به مردی که منو به چشم بچه خودش میدید و با چشم حسد به زنی نگاه میکردم که دختر نداشتش رو تو وجود من جستجو میکرد. بهمن که دید واسه رفتم به خونه فسفس میکنم، برگشت سمتم و دستشو دور بازوم حلقه کرد و کشوندم سمت خونه. دیگه حالا تا بیشتر از این مورد لطف پریچه قرار نگرفتیم. بودو دختر. دروغ چرا؟ اون لحظه با وجود تمام حسی که بهش داشتم، دلم خواست راستی دخترش باشم. اون دختر حتی اگه مادرش پریچهرم می بود، خوش اقبال ترین دختر روی زمین بود. تو همین فکر و خیالات بودم که در چوبی خونه بی هوا باز شد و صورت غضب کرده و عصبی پریچه جلوی چشمم ظاهر شد. از ترس تمام حس و حال خوب رویایی تو سرم دود شد رفت هوا و همونجور مات برده سر زدم به صورت پریچهر که بهمن دستمو به نرمی فشار داد. پریچهر جان، اگه اجازه بدی شربت میخواد بره لباس عوض کنه، بعد میاد واسه عذرخواهی. پریچهر جوری با عقل نگام میکرد که کم مونده بود از ترس خودمو خیس کنم. انگار که راستی اون مادرم بود و من دختر خطاکارش. سلامت کو؟ منی کردم. سلام. انگار که دلش به حالم سوخته باشه، کمی از شدت گره اخم میون ابروهاش کم کرد و از جلوی در کنار رفت. فکر نکن به همین راحتی یا کوتاه میام.
زود لباساتو عوض کن، برگرد پایین، ما سر میز ناهار منتظریم. از فرصت پیش اومده استفاده کردم و 2 پا داشتم، 2 پای دیگه هم قرض کردم و از پله‌ها دویدم بالا. صدای بحث و بگو مگوی پریچهره و بهمن کل خونه رو پر کرده بود و من بیخیال لبه تخت نشسته بودم و به این فکر می‌کردم که چرا یه زن غریبه باید از بی هوا رفتن من از خونش اینقدر عصبی بشه و من چرا اینقدر ازش ترسیدم. اصلا من رو چه حسابی برگشتم تو این خونه؟ چرا نرفتم سراغ کبرا؟ اصلا چرا از همون اول نرفتم سراغ اون یه ذره، فقط یه ذره با این جماعت فرق داشت و شاید دلش به حالم میسوخت و یه کمکی بهم میکرد. حوا خانم، شما که باز نشستی، تو رو جون عزیزت باشو، خانم جونو بیشتر از این عصبی نکن. چش دوختم به زهرا که سرش رو از در اتاق کرده بود تو یه بند حرف میزد. حوا کیه دیگه؟ من شربتم. تو رو جون عزیزت هرچی هستی باش، فقط پاشو لباس بپوش بریم پایین. صورتش رو جوری مصدوم کرده بود که دلم یه آن براش سوخت و کلافه از رو تخت بلند شدم و دست به سینه رو به روش وایسادم. من از این مدل رخت و لباس خوشم نمیاد. مگه عروسیه؟ یه رخت راحت بهم بده. با ترسی که نشون میداد که در نبودم پریچهر حسابی تنبیهشون کرده بهم نزدیک شد و دستمو گرفت تو دستش. آقا گفتن اینو بپوشی تا دل خانم نرم بشه. نگاه کن تو رو خدا، این لباسا رو یه اون واسه دختر رویاهاش خریده کنار گذاشته. دختری که خدا هیچ وقت بهش نداد. به خاطر دل خانم بپوش. بعد که اومدی بالا عوض کن و راحتی بپوش. ببینین که شورو پر از بلوز و شلوارای راحتیه که اجازه داری تو اتاقت بپوشی. انگار که زهرا هم نقطه ضعف منو فهمیده بود و سعی داشت دستش رو درست فشار بده روش و خامم کنه. با اینکه اون پیراهن بلند چیندار اصلا باب میلم نبود، به خاطر حرف بهمن تنم کردمش. و زهرا خیال کرد دلم به حال پریچهر سوخته که شروع کرد به باز کردن بافت ژولیده موهامو همونجور آروم کنار گوشم پیش زد. بذار موهاتو شونه بزنم. خانم جون همیشه دوست داشت موهای دخترش تا کمر بلند باشه. آخه ببین حیف این موهای ابریشمی نیست که همش میبافیشون. کلافه و بی‌حوصله از تو آینه نگاش کردم. اما من خلقم تنگ میشه اگه این وامونده ها همیشه دور و برم پخش و پلا باشن. مگه رقاصه کابارم یا بازیگر سینما که 20 شاری موهامو افشون کنم. زهرا که انگاری از کل کل کردم با من خسته شده بود، چشماشو تو کاسه چرخوند و گل سر گوشه سرم چسبوند و آروم لب زد. باشه، فقط امروز به خاطر خانم. کسی چه میدونست که اون شربت براسنده اون سر آینه آرزوی من بود. اون پیراهن زرد رنگ با گلای درشت سرخابی که سرشونه‌های پفدارش کتف و بازوهای استخونیم رو پوشونده بود و گل سر سرخابی بزرگی که درست گوشه سمت چپ سرم روی موهام چسبیده بود و جلوه بیشتری به رنگ خرماییش میداد. تک تک این جزئیات رویای من بود. ولی حالا خودمم نمیفهمیدم دردم چیه که دارم اینجوری با خودم و زندگیم لج میکنم. یعنی میفهمیدم ولی نمیخواستم به خودم اقرار کنم که تمام درد من حسم به بهمن و حسادتم به پریچهر بود. حوا خانم، اینا رو هم بپوشی تمومه. نگاهمو از دمپایه مخملی که جلوی پام گذاشته بود گرفتم و سر زدم به صورتش. حوا چیه؟ من شربتم. شربت. خیلی سخته گفتنش یا تو هم عین خانومت آرت میاد. اونقدر تند رفته بودم که یه آن ترسید و چند قدمی ازم فاصله گرفت. آخه خانم جون گفتن اینجوری صداتون کنم. میدونستم. مطمئن بودم این زن قصد داره سر تا پای منو عوض کنه. حتی اسم توی سجلمو. هرسیدم پایامو پام کردم و از اتاق زدم بیرون. و صدای مضطرب و نگران زهرا رو نشیده گرفتم. صدای بگو مگوی پریچهر و بهمن هنوزم از اتاق غذاخوری می اومد. پریچهر جان، خواهش میکنم زیادی تون نرو. بذار به اینجا موندن عادت کنه، بعد برو سراغ آموزش و تربیت. اینجوری هیچی نشده فراریش میدی. بهمن، تو دخالت نکن. بذار هر جور خودم صلاح میدونم پیش برم. اینجور که این بچه نشون میده من اگه کوتاه بیام 2 روز دیگه منو تو رو روی انگشتش میرقصونه. از حرص حرفاش تقه محکمی به در زدم تا ساکت بشه و وارد اتاق شم. بهمن تا نگاهش بهم افتاد لبخند زد. بفرما، اینم شربت خانم. عینه‌ی دسته گل. بیا اینجا شربت جان. بیا به پریچهر بگو که نمیخواستی بی خبر بری. سعی کردم به روی خودم نیارم که چقدر از این که میخواد اسممو عوض کنه هرسی شدم. هوای لبخند محجوب رو افتادم سمت میز و کنارش وایسادم. من فقط نمیخواستم سربار شما باشم. رفتم سراغ آقام. ولی خبر نداشتم دست از پا دراز سر برمیگردم. پریچهر دوباره پوزخند زد. از همون پوزخندایی که ازش نفرت داشتم. انتظار بیشتری از این قباد گدا داشتی؟ درست دل خوشی از آقام نداشتم.
ولی بهم سخت میگذشت که یه غریبه پشت سرش اینجوری بگه و خوردم کنه. واسه همینم با هرسور زدم تو چشماش. پریچهر خانم، اصلا خوش ندارم پشت سر آقام اینجوری بگین. درسته قبادگدا عینه فریدون خانه زن نیست که واسه دخترش ارث آنچنانی و جاه و مقام درست و حسابی بذاره. ولی خب هرچی که باشه آقامه. من ازش دلخورم درست. ولی قرار نیست هر کی هرچی دلش خواست بهش بگه. پریچهر که عین یک کوه آتشفشان منتظر یه اشاره بود واسه ترکیدن، با این حرفم داد زد. اون مردک بی غیرتو با پدر من مقایسه میکنی؟ آدمی که باعث هدر رفتن 2 سال از زندگی یه دختر شد. هیچ میدونی تو این 2 سال چه کارا که نمیتونستی بکنی؟ یکی عین من اینجا له میزنه واسه یه لحظه داشتن دختری عین تو. یکی هم عین اون بیشرف واسه چندر قاس پول میفروشتت به یه بیشرفتر از خودش. میدونی اون پولی که قبادگدا به خاطرش تو رو داد به نورالدین مزد یه هفته باغبون این خونه است. اون واسه خاطر مزد یه هفته باغبون این خونه 2 سال از عمر تو رو هدر داد شربت. پس دیگه طرف اون بی همه چیزو نگیر. چی تو لحنش بود که یهو هرچی حرص و نفرت ازش داشتم و شست و برد. شاید لمس حس حسرتی که عین یه کوه تلمبار شده بود روی قلبش. و من خیلی خوب تونسته بودم اینو از میون صدای پرحرص و لرزونش حس کنم. وقتی داد میزد و به آقام بد و بیراه میگفت، صداش بغض داشت. بغضی که اصلا به اون صورت مغرور و متکبر نمیومد. دختر آروم باشید لطفاً. به نظرم جفتتون گرسنه‌اید و بی‌عصاب. بهتر نیست اول نهار بخوریم؟ با این حرف بهمن چشم از صورت پرغضب و کبود شده که پریچهر گرفتم. از زور زدم به بشقابی که یه تیکه گوشت کباب شده و یه قاشق سیب زمینی له شده و چند تا هویج آبپز و کلم آبپز یه گوشش بود. بهمن که نگاه هاج و واجم دید خندید. این خونه عین تمام برنامه‌هاش برنامه غذایی هم داره. 4 شنبه‌ها نهار استیک و پوره سیب زمینی و سبزیجات داریم. غذای مورد علاقه پریچهر. در عوض جمعه‌ها قرمه سبزی داریم. غذای مورد علاقه من. قصه نخور شربت. عادت می‌کنی. نمیدونم چرا احساس می‌کردم تو خوابم. اصلا منو چه به این خونه، چه به این آدما. چه رازی پشت همه اینا مخفی بود که من باید تو این خونه میموندم. چرا همه خانواده‌ام یهو ناپدید شده بودن. افکارمو کنار زدم و به بشقاب نگاه کردم. هنوز باورم نشده بود که باید اون یه تیکه گوشت رو بدون نون و پلو واسه نهار بخورم. نه اینکه کم باشه ها، نه. اتفاقا زیادم بود و خیلی خوشگل تو بشقاب چیده شده بود. ولی من حتی بلد نبودم عین پریچهر چاق و چنگال تو دستم بگیرم و اون گوشت رو تیکه کنم و تو دهنم بذارم. پریچهر که نفهمیده بود دردم چیه که دست به هیچی نمیزنم، چاقو رو تو دست راستش و چنگال تو دست چپش گرفت و رو کرد بهم. بهت قول میدم نه تنها اون 2 سال حبس رو جبران میکنیم که حتی اون 15 سال زندگی تو خونه قبادگدا رو هم جبران میکنیم. ولی باید خودت بخوای. میفهمی دختر؟ باید بکنی بندازی دور این شربتی که تا الان بودی. یه جوری موقع زدن این حرف صورتش رو چین میداد که انگار از اسممو گذشتم چندشش میشد. واسه همین بی فکر لب زدم. اما من دلم نمیخواد اسممو عوض کنم. هوا چیه دیگه؟ درسته اسمم باعث شده همیشه خدا مسخرم کنن. ولی تنها یادگار ننه گلابمه. خودش همیشه میگفت اسممو دوست داره. نمیخوام حوا باشم. کی گفته باید حوا باشی؟ شربت جان، قرار نیست همه چیزتو ازت بگیریم. من و پریچهر فقط میخوایم به این خونه عادت کنی. همین. این حرفو بهمن در حالی که نگاه سرزنش بارشو نثار پریچهر کرده بود زد و من همون لحظه حرفی که یه بند تو سرم تکرار میشد رو بی معطلی به زبون آوردم. چرا باید به این خونه و آدماش عادت کنم؟ اصلا چرا کمکم میکنید؟ رو چه حسابی دختر یه آدم بی همه چیزو میاری تو خونتون تا بهش آب و نون بدین؟ نگید به خاطر رسای خدا و دلسوزی که باورم نمیشه. آقای وکیل، شما کمش هر ماه با یه دختر عین من روبرو میشی. اگه قرار باشه هر کدوم که ننه بابای درست درمون ندارن و برداری بیاری اینجا که خونت میشه یتیم خونه، یه چیزی بگید که بتونم هضمش کنم. کلفت میخواید؟ خب میشم عین صحرا. چرا از این رخت و تن اون نمیکنید و اسمشو عوض نمیکنید؟ یا اصلا بچه میخواید؟ این همه نوزاد تو این شهر ریخته که ننه بابا هم ندارن. خب یکیشونو بیارید اونجور که میخواید بزرگ کنید و اسمش هم چیزی بذارید که دلتون میخواد، که آرتون نشه از اسم مسخرش و سابقه حبس و شهرت آقاش. چرا من؟ درسته بی سرپناه شدم و بی کس، ولی خر نیستم که. او چه خبرته بچه؟ نفس بگیر. چرا یه بند حرف میزنی؟ به کی رفتی تو اینقدر حراف شدی؟ تو اگه اینجایی چون جات. پریچهر جان لطفاً. گفتم الان نه. پریچهر میخواست به حرف بیاد، ولی بهمن پرید وسط حرفشو نذاش ادامه بده.
و من حرصم گرفت از این صبر و مقاومتی که اون نسبت به جفت ما داشت. پس کی؟ میخوای باعث بگی به وقتش؟ وقتش کیه؟ به نظر من وقتش الان آقا وکیل. چون تا نگی دلیل توجه شما به من چیه، من دیگه اینجا نمیمونم. بی خود تهدید نکرده بودم. واقعا قصد داشتم برم. شاید بهمنم متوجه جدیت کلامم شده بود که با ترس نگاهی به پریچهر انداخت و آروم لب زد. شربت، لطفاً صبر کن. بذار یکم زمان بگذره، بهت قول میدم خودم همه چیزو صاف و پوست کنده بهت بگم. وقتی حس کردم داره تفره میره، با حرص از روی صندلی بلند شدم. نمیتونم. چجوری انتظار دارید بمونم تو خونه‌ای که نمیدونم آدماش کیان، نمیدونم چرا اونجام و اینقدر براشون مهمم. تا پریچهر خواست حرفی بزنه، بهمن دستشو چنگ زد و من که دیدم هیچ کدومشون قصد جواب دادن ندارن، به حالت قهر از اتاق زدم بیرون. و درو پشت سرم به هم کوبیدم. خوب میفهمیدم یه جای کار این دوتا آدم میلنگه، ولی نمیفهمیدم کجاش. به هر چیزی که فکر میکردم به بنبست میخوردم. آخه نه بهمن عاشق چشم و ابروی بادومین بود، نه من همچین عاشق دهنسوزی بودم که بخوام به عنوان فرزند خونده قبولم کنن. صدای بحثشون که بالا گرفت، 4 تا پله‌ای که رفته بودم بالا رو برگشتم و گوشمو چسبوندم به در اتاق. چی میگی تو بهمن؟ نمیشه به زور نگهش داریم که. باید همه چیزو راست و حسینی بهش بگیم. از کجا معلوم با مخفی کاری یهو بی هوا این امروز فعل نکنه بره. ببین چقدر سرکشه، معلومه دفعه دیگه نمیشه پیداش کرد. اون وقت من چه غلطی بکنم؟ تنها امیدم به اونه بهمن. نمیشه پریچهر جان، نمیشه همه چیزو همین اول کار بهش گفت. خوب خودت هم فهمیدی چقدر سرکش و نترسه. شربت زیر بار حرف زور نمیره. اگه فهمید ما کی هستیم و چی به روز زندگیش آوردیم، عمرن قبول کنه کنارمون بمونه. بذار یه مدت اینجا بمونه، با محبت رامش کنیم. وقتی بهمون وابسته شد، همه چیزو نرم بهش میگیم. من بهت قول میدم دیگه بی خبر جایی نره. باشه؟ تو فقط بدون خبر من کاری نکن تا وقتش. اون الان به لطف فضای زندان و حبس سرکشتر از حد معمولش هم شده. نمیشه بیگدار با آب زد. از شنیدن حرفاشون قلبم به تپش افتاده بود. دیگه حالا مطمئن بودم یه ریگی به کفششونه و بهمن میترسه من بفهمم و همه نقشه هاشون برملا بشه. دلم میخواست همون لحظه هجوم ببرم تو اتاق و به روشون بیارم که همه حرفاشونو شنیدم. اون وقت مجبور میشدن همه زیر و بم زندگیشونو برام رو کنن. ولی ترسیدم. من از اون حقیقتی که بهمن ازش میترسید ترسیدم که نکنه اون حقیقت اونقدر به کامم تلخ بیاد که نتونم دیگه تو این خونه زندگی کنم و بهمن از چشمم بیفته. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. من از بودن تو اون خونه و زندگی کردن کنار اون آدم راضی بودم. هرچند دلیلش مبهم و گنگ باشه، مهم اینه که هست. من اگه زیادی باغچه زندگی بهمن و زنش رو بیل میزدم، ممکن بود گندش کل زندگی خودم رو بگیره و همه چیزم رو از دست بدم. بی کسی و بی سرپناهی بد دردی که به خاطرش حاضری تن به هر خفتی بدی. حالا موندن تو خونه آب و اجدادی پریچهر که دیگه چیزی نبود. من از تنهایی و بی سرپناهی ترسیدم یا از افتادن بهمن از چشمم نمیدونم. ولی هرچی که بود باعث شد نوک پا و بی سر و صدا راهمو کش کنم سمت پله ها و برگردم تو اتاقم و پناه ببرم به تخت 2 نفره و رو تختی خوش رنگش. چند دقیقه روی تخت نشستم و فقط زل زدم به دیوار روبروم که ضربه ضعیفی به در اتاق خورد و بهمن سرش رو اصلایی در کرد تو. اجازه هست شربت خانوم؟ زیر چشمی نگاش کردم. چقدر راحت تو دلم جا باز کرده بود که حتی با وجود این که میدونستم میخواد بیاد و برام یه مش دروغ دلنگ سر هم کنه، بازم از دیدنش دلم به تاپ تاپ میافتاد. بفرما، خونه خودته. لبخند ملیحی زد و وارد اتاق شد و کنارم نشست. قهری؟ مگه بچم؟ پس چرا غذاتو نخوردی؟ ببین چقدر خاطرت واسه پریچهر عزیزه که اجازه داد غذاتو برات بیارم اینجا. تازه متوجه سینی غذایی توی دستش شدم. خب حرف منم همینه. چرا باید خاطرم واسه زن وکیلم عزیز باشه؟ سینی غذا رو با آرامش روی تخت گذاشت و همونجور که سعی داشت یه تیکه از گوشتی که از بخار روش مشخص بود دوباره داغ شده رو با چاقو ببره لب زد. پریچهر اگه میتونست مادر بشه به نظرم بهترین مادر دنیا میشد. یه زن که خوب بلده چطوری یه دختر قوی عین خودش بار بیاره. شربت، من یه ذره قد سر یه ناخن برات ارزش دارم. تنم از نگاه خیره و بی‌پرواش لرزید. خب آره، شما جون منو نجات دادین. گوشت و سر چنگار زد و گرفت جلوی دهنم. پس به خاطر منم شده یه لطفی در حق پریچهر کن. بذار به آرزوش برسه. بذار مادری کنه واسه یه دختر سرکش عین خودش. باشه. پریچهر واسه من خیلی عزیز شربت. اگه منم قد یه نخود واسط عزیزم کمکم کن.
اصلا فکر کن راستی فرزند خونده مایی. وقتی از شدت علاقش به پریچهر میگفت بغضم میگرفت و از اعماق وجودم دلم میخواست جای پریچهر باشم. به زور چشم از نگاه مهربونش گرفتم و سر به زیر انداختم. شاید عشق دقیقاً همین شکلی باشه. درست اینه وقتی که میدونی لام تا کاف حرفاش از دروغ ساخته شده. ولی بازم ته دلت یه حسی قول میزنه تا باورش کنی و تن بدی به دروغاش. عین منی که میدونستم واو باب حرفای بهمن دروغه و خودم با گوشای خودم شنیدم که ریگی به کفش این زن و شوهر هست. ولی بازم دلم له له میزد واسه باور کردنش. در حالی که به زور جلوی اشکامو گرفته بودم منو من کردم. پس آقام آبجیام چی؟ شربت، تو که میدونی چه اتفاقی افتاده. خودت با گوشای خودت از زن همسایه شنیدی چجوری جلو پلاسشون رو جمع کردن و زدن به چاک که نخوام به اینجای حرفش که رسید زور زدم توی چشماش و اون با ناراحتی چشم ازم گرفت. آقای وکیل، میخوای بگی فرار کردن که با یه سابقه دار زندگی نکنن؟ آره. بیچاره پریچهر خانم حق داره چشم دیدن آقامو نداشته باشه. اون مرد با بی‌غیرتی خودش باعث شد پای من به اون خراب شده باز بشه و بعد که به هزار بدبختی نجات پیدا کردم زد به چاک که نخواد با من سابقه دار زندگی کنه. میبینی تو رو خدا بعضی وقتا دلم میخواد کف بگم و ازش شکایت کنم که چرا منو یادش رفته. دست سردمو تو دستش گرفت و قلب کوچیک من از حس لمس دستاش به لرزه افتاد. نگو اینجوری دختر خوب. ببین تو الان اینجایی. یه آینده روشن پیش پاته. بهت قول میدم از اینجا به بعد زندگیت خوب باشه. تو فقط به من اعتماد کن. بهمن سعی داشت با حرفای دلگرم کنندش امید و راهی زندگیم کنه. ولی خبر نداشت خیلی پیشتر از این یه روزی خودش و عشقی که ناخواسته تو دلم جوونه زده بود بلای جونم میشن و تمام امیدی رو که امروز با هزار زور و بدبختی راهی دلم کرده ازم میگیره. اون روز بهمن عین یه پدرخونده واقعی کنارم نشست و از زندگیش با پریچهر گفت و لقمه لقمه غذا توی دهنم گذاشت و من غرق شدم توی اون لحظاتی که اون از خاطرات خوش زندگیش میگفت و من تمام فکر و ذهنم پی خودش بود، پی چشماش، پی خط خنده عمیق کنج لبش، پی شونه های مردونه و لحن شیرین و نافذ حرف زدنش. من لحظه به لحظه عاشق‌تر می‌شدم و خیال می‌کردم چون به زبون نمیارم کسی دردمو نمیفهمه و تا ابد میتونم این رازو با خودم سربسته و مخفی نگه دارم. من اون روز به بهمن قول دادم بشم فرزند خونده‌ای مورد علاقه پریچهر. اونم فقط از سر رضای خدا. ولی خودم خوب میدونستم نه رضای خدایی در کار بود و نه حس ترحم و دلسوزی به زنی که حسرت رو تو چشماش هم میشد خوند. درد من بهمن بود. جوری که من اون روزا هواخواه اون بودم گاهی خودمم به ترس مینداخت. انگار که یه شبه تمام عقده‌های زندگیم سروا کرده بود و میخواست فوران کنه. از فردای اون روز طبق نویدی که بهمن بهم داده بود برنامه زندگی جدیدم به دست پریچهر کلید خورد. زهرا خانم صبح کله سحر وارد اتاقم میشد و مجبورم میکرد دوش بگیرم. انگار که زن شوهردار بودم و غسل واجب داشتم و دوش هر روزه یک کله سحری از واجبات زندگیم بود و من هر بار با چشمای خوابالود و پف کرده راهی حمام میشدم. خدا شاهد بود که فقط زیر دوش آب گرم وای میستادم تا سر تا پام خیس بشه و بدون هیچ لیف و شامپویی از حمام در می اومدم. زهرای بیچاره هم عین یه نوکر در اختیار حوله به دست پشت در حمام وایساده بود و چش دوخته بود بهم. شربت خانم، نمیخواستیم بیام کمکتون کیسه بکشم؟ کلافه نگاش کردم. یه هفته از ورودم به عمارت فریدون خان زن میگذشت و من هنوزم به این وضع زندگی جدید عادت نکرده بودم. زهرا، قربون اون لپای گلیت برم آخه. من بدبختی که روزی یه بار دوش میگیرم چرکم کجا بود؟ والا گوشت تنم هم آب شد رفت تو چاه این همون. تا زهرا خواست با خنده حرفی بزنه در اتاق بی هوا باز شد و من از بوی عطر شیرین گل سنبقی که قبل از خودش وارد اتاقم شد فهمیدم پریچهر خانم بهم افتخار همراهی داده. زهرا، تو میتونی بری. زهرا که با دیدن پریچهر ترسیده بود و نیششو بسته بود سرخم کرد و از اتاق رفت. شربت، تو کی میخوای یاد بگیری رأس ساعت 7:30 باید حاضر و آماده سر میز صبونه باشی؟ بی خیال نگاهی به ساعت زنگدار رو پا تختی انداختم. هنوز که 7:30 نشده. چرا اینقدر هرس میخورین؟ بله خانم، فقط یه رو مونده به 7:30 و تو هنوز حوله بتن وسط اتاق وایسادی و با خدمتکار خونه گل میگی و گل میشنوی. شربت، این چیزای پیش و پا افتاده ای که تو تن به یاد گرفتنش نمیدی فقط پیش نیاز زندگی یه دختر اصیل و نجیب زاده است. در حالی که از این حرفای تکراری و هر روزش خسته شده بودم چرخیدم سمت کمدم تا لباسامو حاضر کنم و همونجور سرخوشانه لب زدم آخه من نه نجیب زادم نه اصیل. یادتون رفته من دختر قباد گدام؟
میدونستم از این حرف هم نفرت داره. توی این یه هفته پریچر تمام تلاششو کرده بود که فراموش کنم کیم و از کجا اومدم. جوری که اگه زورش میرسید با پتکی، چوبی، چماقی چیزی میزد پس کلم تا یادم بره ننم کیه و بابام کیه. بحث شربت، تا کی میخوای اسم اون مردک و عین یک کیسه زباله کثیف دوش بکشی؟ به خودت بیا دختر، ببین کجایی، تن بده به این زندگی. دست بکش از اون لجنزاری که اون مردک برات ساخته بود. حس می‌کردم پریچر کم کم داره موفق میشه، چون دیگه این روزای اول وقتی آقام رو میبست به رگبار فحش و ناسزا دلم ازش نمیرنجید و بهم بر نمیخورد. آروم لب زدم. خب دارم تمام سعیمو میکنم، ولی نمیفهمم وقتی تمیزم چرا باید هر روز خدا دوش بگیرم. کلاف چشمای درشت خوشحالتش رو تو کاسه چرخوند و دست به سینه شد. چون بدن یه دختر نجیب زاده و اصیل همیشه باید بوی گل بده. متوجهی؟ اینو گفت و راه افتاد سمت کمد لباسم و یه پیراهن کوتاه با دامن چیندار در آورد و گرفت سمتم. اینو بپوش. خب تا کی باید این ریختی لباس بپوشم؟ آخه مگه عروسیه یا مهمونی شاه و وزرا و اهل دربارش؟ تو خودت خسته نمیشی از این پیراهنی که کمرش اینقدر تنگ و چسبونه که انگار داره خفت میکنه؟ پرسی انگشت اشارش رو سمتم نشونه گرفت. تو نه و شما. بعدش هم اینا یه مش لباس معمولیه. کی گفته اینا مال عروسی و مهمونیه؟ ایشالا اگه همه چیز خوب پیش بره و خواستم به خاندان زن معرفیت کنم، اون وقت یه مهمونی درست حسابی میگیرم و میگم خیاط بیاد و یه لباس درخور برات بدوزه. اون وقت میفهمی لباس مهمونی چیه. کلاف نفسمو بیرون دادم و پیراهن کوتاه رو از دستش گرفتم. حالا نمیشه همون پیرهن روسیه رو تنم کنم. اون راحت‌تر بود. این هم زیادی کوتاهه، هم زیادی تنگ. نه، معلومه که نمیشه. اون مال دیروز بود، این مال امروز. در ضمن واسه صبونه مهمون داریم. یه مهمون مهم. پس بپوش تا دیر نشده. ناچار جلوی چشمش حوله رو از دور کمرم باز کردم. وزیر نگاه دقیق و بی‌حیاش مجبور شدم لباسمو بپوشم. هرسی سمتم اومد و شروع کرد به بستن کمربند دامنم. از تو آینه که نگاش می‌کردم بیشتر به زیباییش پی می‌بردم. چشمای درشت کشیده که تنها فرقش با چشمای خودم رنگ میشی روشنش بود. دماغ قلمی و صورت گرد و لبای خوش‌فر. به قول خودش صورت اصیل و اشرافی. و برعکس من قد بلند و کشیده‌ای داشت. ببین همیشه باید کمر دامن تو همینطور محکم ببندی تا کمر تو باریک‌تر نشون بده. در حالی که از تنگی کمری دامنم نفسم بالا نمی اومد و معذب بودم، تو آینه نگاهی به خودم انداختم. ولی داره اذیتم میکنه. خیلی تنگه. بی توجه به غرغرام منو چرخون سمت خودش. عیبی نداره، عادت میکنی. ببین چه قشنگ شد. انگار یه خانم برازنده دم بختی. تا دیروز با اون لباسا انگار یه بچه 10-11 ساله نارس بودی. چرخیدم سمت آینه و سر زدم به خودم. حق داشت. زمین تا آسمون با اون شربتی که وارد این خونه شده بود فرق کرده بودم. اصلا تا دیروز با اینکه از لباسای همین خونه و همین اتاق استفاده می‌کردم، اما قیافم و هیکلم اینقدر برازنده نشده بود. انگار سلیقه پریچر با من و زهرا خانم زمین تا آسمون فرق داشت که اینجور منو تغییر داده بود. غرق نگاه کردم به خودم تو آینه بودم که گفت: بشین تا موهاتو خوش کنم. الان است که مهمونمون برسه. پریچر جوری واسه دیدار با مهمونش به هول و بلا افتاده بود که منم هول شدم و بی حرف نشستم روی صندلی جلوی آینه و منتظر شدم تا کارشو بکنه. اگه به من و زهرا خانم بود که موهام رو نمدار می‌بافتیم و من با همون پیراهن دیروزی راه می‌افتادم سمت اتاق غذاخوری. اما پریچر، آخمان از پریچر که انگار تو کاخ رضا شاه زندگی می‌کرد. بذار ببینم سشوار کجاست. و منی که اصلا نمیدونستم این چیزی که پریچر داره ازش حرف میزنه و اسمشو میبره چی هست. واسه همینم مات و مبهوت نگاش کردم تا بالاخره از توی یکی از کشوهای کمد یه دستگاه وجبی نارنجی رنگ در آورد و دو شاخش رو زد به پریز برق و من با صدای بلند و یغورش پریدم هوا. پریچر متعجب دستگاه رو خاموش کرد و زور زد بهم: نگو که تا الان سشوار استفاده نکردی. در حالی که هنوز نگاهم میخ دستگاه بود لب زدم: آخه ننه بدبخت هم کاخ نشین بود یا آقام که دستگاه مو خوشکن داشته باشن. پریچر کلاف سر تکون داد: پس این زهرای سر به هوا چی کار میکردی این مدت؟ نگو که موهاتو برات نمدار میبافت. وقتی بی حرف سر تکون دادم عصبی تر شد: نه، اینجور فایده نداره. من باید یه ندیمه کاربلد برات بگیرم. با این حرف چشم از سشوار گرفتم و سر زدم به صورتش. چی؟ ندیمه چی؟ آخه مگه من شاهزادم؟ والا من تا همین چند روز پیش خیال میکردم قراره بیام ندیمه شما بشم. حالا شما میخوای واسه من ندیمه بگیری؟ با این حرفم خندید.
یه خنده جذاب و دلربا و سنگین. و من تازه اونجا بود که فهمیدم میشه از خنده یه آدمم فهمید چقدر اصیل و خانواده داره. تو بشی ندیمه من. دختر، اصلا میدونی ندیمه چیه؟ از این خدمتکار الکیا نیست که. یه زن کاربلد و پخته است که درس این کارو خونده. مادر خدا بیامرزم واسه من گرفته بود. ولی وقتی با بهمن ازدواج کردم ردش کردم رفت. آخه بهمن زیاد اهل این کارا نیست. خوشش نمیومد. البته منم دیگه نیازی بهش نداشتم. فکرشم نمی‌کردم یه روزی تو رو پیدا. به اینجا یه حرفش که رسید مکث کوتاهی کرد و من دیدم اون سیبک ریز روی گلوش رو که با بغض خفیفی بالا و پایین شد. و بعد دوباره صدای زمخت سشوار تو اتاق پیچید. انگار که دیگه خود منم قید پی بردم به اون حقیقت تلخ زده بودم. و هر بار که چیز مشکوکی می‌دیدم خودمو می‌زدم به اون راه که مبادا چیز بیشتری بشنوم و اوقاتم تلخ بشه. پریچهر موهامو خوش کرد و از میون گل سرایی که تو گشا بود ترجیح داد گل سر ریز مروارید شکل ظریفی رو گوشه سرم بذاره. کمی ماتیک سرخ رو هم روی گونه‌هام و لبم مالید. و ازم خواست روبروش وایسم. روبروش که وایسادم از حس ته نگاش تنم لرزید. انگار هرچی غرور و تکبر تا اون روز تو نگاهش دیده بودم دود شده بود و رفته بود هوا. و حالا این پریچهر روبروم یه پریچهر دیگه بود. پریچهری که برق اشک توی چشماش داد میزد چندین و چند ساله حسرت مادر شدن به دوش کشیده. و حالا تو وجود من دنبال آرزوهاش میگرده. خیلی قشنگ شدی. یعنی بودی. ولی الان بیشتر. از ذوقش منم ذوق زده شدم. و نگاه آخر رو تو آینه به خودم انداختم. توی همین یه هفته حسابی آب رفته بود زیر پوستم و دیگه درشتی چشمام نه تنها توی ذوق نمیزد که حتی گیرایی خاص خودش رو داشت. هنوز چشمم با آینه بود که پریچهر دستمو گرفت و از اتاق کشوندم بیرون. بودو بریم که دیر شد دختر. مهمونم رسیده. رفتار ذوق زده و حول پریچهر اونقدر غیر عادی بود که شم زنونه و زرنگی خاصی نمیخواست تا بفهمم مهمونی که اونقدر براش به هول و بلا افتاده یه مرد جوون و خوشقد و بالاست که به محض اینکه از پله ها سرازیر شدیم جلوی در اتاق غذاخوری چشمم بهش افتاد. مردی جوون و قد بلند و لاغرندام که شونه به شونه یه بهمن وایساده بود و با هم گرم صحبت بودن. آقایون، صبحتون بخیر. با صدای بلند و زنگدار پریچهر مرد غریب رو چرخون سمت ما و اول نگاه مشتاقش رو نثار صورت پریچهر کرد و بعد متوجه حضور من شد. ولی من اون لحظه تمام توجهم به صورت بهمن بود که به محض دیدنم چنان اخماش در هم شد که سخت نبود فهمیدن اینکه سر و وضع جدیدم چنان به مزاقش خوش نیومده. به به بانوزند، بالاخره افتخار دیدن روی ماه شما بعد از ماها نصیبم شد. اگه بدونید مادرم چند وقته یاد خاطرات گذشته عمارت زند و مهمونیای شبونه فریدون خان رو میکنه، ولی خب شما که افتخار دیدار نمیدید. به زور چشم از صورت برزخی بهمن گرفتم و سر زدم به صورت ستیغ شده یه مرد غریبه که دست از پرچونگی و چاپلوسی برای پریچهر بر نمی داشت. این چه حرفیه نصیر جان؟ به خدا که ما هم دلتنگ والده گرامیم. ولی خب چه میشه کرد که زندگی هم مشغله های خاص خودش رو داره. تو همین حین که پریچهر حرف میزد دستش رو سمت نصیر دراز کرد و اون با ذوق و ادب دست پریچهر رو گرفت و بوسید و من به جای پریچهر از این کارش مرمور شدم. بانو، بازم جای شکرش باقیه که این مشغله ها جوری چرخیدن که اقبال به ما رو بیاره و به اینجا برسیم. نه بهمن خان. پسرک که حالا به چشمم سیادی تملق و حراف بود از گوشه چشم نگاهی به بهمن انداخت و بعد انگار تازه متوجه حضور من شده باشه سر زد به صورتم و نیم نگاه گذرایی به لباس توی تنم و پاهای برهنم انداخت و من از تصور اینکه نکنه پریچهر با برنامه قبلی این لباسو تنم کرده تا به چشم این مرد غریبه بیام مو به تنم سیخ شد. یا آن ترس برم داشت. یه ترس مسخره. ترس از اینکه مبادا اقبالم قبل از خودم پا به این عمارت گذاشته باشه و پریچهر و بهمنم بخوان همون بلایی رو سرم بیارن که آقام سرم آورد. شربت خانم هستن. دختر خونده من و پریچهر. با صدای بهمن که از خشم و حرص فکش منقبض شده بود به خودم اومدم و سر زدم به صورت خندون و مشتاق پسرک. چه اسم زیبایی. خیلی خوشبختم شربت خانم. وقتی دستشو سمتم دراز کرد نگاه مرددم رو چرخوندم سمت پریچهر و اون با چشم و ابرو به هم اشاره کرد که باهاش دست بدم و من به ناچار تن دادم به این کاری که اصلا به مزاقم خوش نمی اومد. اما به محض اینکه گرمای دستش رو حس کردم دستمو پس کشیدم که مبادا بوسه‌ای که نثار دست پریچهر کرده بود رو به دست منم بزنه.